دوران نوجوانی در کنار چالش هایی که داره میتونه خیلی هم شیرین و جذاب باشه، مخصوصا دوستیاش. بعضی از دوستیای عمیق و صمیمی از همون دوران شروع میشه و تا سالهای سال هم ادامه پیدا میکنه، ولی نه همه دوستی ها و نه اشخاصی که پاشون توی چنل ما باز میشه. ظهر روز شنبه 11 فوریه سال 2023 یک تینیجری در انگلیس چشر قرار بود یکی از دوستاشو ببینه، اما چیزی که نمیدونست این بود که اون جمع یک جمع 2 نفره نیست و توی اون جمع افرادی حضور داشتن که رویای قاتل سریالی شدن تو سرشون بود. به یک اپیزود جنایی دیگه خوش اومدید. من ریتا هستم و در این چنل وارد دنیای جنایی میشیم. هدف اصلی ما از ساخت محتوای جنایی، فرهنگ سازی، آگاهی رسانی و احترام به قربانیان هست. پس لطفاً موقع کامنت گذاشتن ریسپکتفول نظرتون رو بذارید. بچه‌ها دیروز روز جهانی مبارزه با خشونت علیه زنان بود و برای همین این پرونده رو امروز انتخاب کردم و در انتهای کیس بیشتر راجع به این موضوع صحبت می‌کنیم. اما چیزی که میخوام اول بهتون بگم، من همیشه اینو تو پرونده ها میگم و تا روزی هم که این چنل باشه این حرف رو ادامه خواهم داد چون خیلی مهمه. لطفاً به قربانی این ویدیو و همه قربانی ها در پرونده های دیگه احترام بذارید، مخصوصا کیس امروز که خیلی حساس تره چون مقتول یک دختر ترنسجندر بود و من اجازه نمیدم یادش با کامنت های ترنسفوبیک یا هوموفوبیک لکه دار شه. چنین کامنت هایی مستقیم گزارش داده میشن به یوتیوب و اکانتشون مسدود میشه. البته این حرف ها برای 99% از بیننده هام نیست چون شماها فوق العاده اید. این پیام برای اون 1% آدم هایی که ممکنه همچین کامنت هایی بذارن و جاست این کیس گفتم. بریانا میشل تیلر جای روز 7 نوامبر 2006 توی منطقه چشر شمال غرب انگلیس به دنیا اومد. زمان تولدش به عنوان یک پسر به اسم برت به دنیا آمده بود، ولی توی 14 سالگی خودش رو به عنوان یک دختر ترنس معرفی کرد و از اون موقع به بعد کاملا به عنوان یک دختر زندگی میکرد. به همین دلیل هم توی کل این داستان با ضمیر شی یا همون خانم ازش حرف میزنیم و بریانا صداش میکنیم. مادر بریانا اسمش استر بود و پدرش جورج. مادرش استر زنی بود که به قول معروف دل خیلی بزرگی داشت. یک مادر مهربون، محکم و از اون مادرایی که توی هر شرایطی کنار بچه‌ش میمونه. از بریانا حمایت کامل میکرد و بدون هیچ جاجمنتی کنارش بود. بریانا یک خواهر هم به اسم آلیشا داشت که رابطه‌شون خیلی صمیمی بود و همیشه با هم بودن و با هم وقت میگذروندن. اما زندگی برای بریانا آسون نبود. اضطراب و مشکلات روانی زیادی توی زندگیش داشت و حتی دچار ایتینگ دیسوردر هم شده بود. اصلی ترین دلیل این مشکلاتش این بود که سالها بولیش میکردن. حتی یه بار توسط یک گروهی توی مدرسه کتک خورده بود و بارها بهش توهین شده بود و وسیله سمتش پرت میکردن. وربال ابیوز میکردنش و همش فقط و فقط به خاطر این تغییر جنسیتش بود. با همه اینا بریانا همیشه آدم مهربونی بود، با احترام با بقیه رفتار میکرد و حتی وقتی بقیه باهاش بد بودن بازم باهاشون خوش رفتاری میکرد. بریانا دختری بود که توی خانواده و فامیل همه عاشقش بودن. یه دختر، نوه و خواهری که هر کسی میدیدش براش یک آدم فراموش نشدنی میشد. زیبا بود، با مزه و شوخ طبع بود، یک انسان بسیار قوی بود که بی‌پروا و واقعا خاص سعی میکرد زندگی کنه. بریانا از اضطراب اجتماعی هم رنج میبرد و برای اینکه بتونه یک مقدار این درد و رنج و ناراحتیاش رو کم کنه تایم زیادی رو توی اینترنت میگذرون. یه جورایی اینترنت شده بود پناهش. یه اکانت تیک تاک داشت به اسم جینجر پاپی که حدود 31,000 فالوورز داشت، جایی که ویدیوهای رقص و لبخونی آهنگای پاپ شیر میکرد. با وجود اینکه خودش هم با ترس و اضطراب دست و پنجه نرم میکرد، اما تمام مدت سعی میکرد به بقیه افراد ترنس کمک کنه تا احساس اعتماد به نفس بیشتری داشته باشن.
یکی از فالووراش بعدها میگه بریانا باعث شد من احساس کنم شکست ناپذیرم، باعث شد خودم رو زیبا ببینم، چون بریانا هیچ وقت اجازه نمیداد که من خودم رو سرزنش کنم. اما با وجود تمام موفقیت‌های آنلاینی که داشت، توی دنیای واقعی بریانا واقعا یک دختر تنها بود. از اون طرف ما رسیدیم به خط زمانی که اون ویروس همه‌گیر اومده توی سال 2021 و خب همه باید توی خونه قرنطینه میشدن و این شامل حال بریانا هم میشد و این شرایط رو برای بریانا خیلی سخت‌تر کرده بود. چون ببینید اون دوران این مدلی بود که افرادی که واقعا درگیر افسردگی نبودن یا حالا شاید خیلی از مشکلات منتالی رو نداشتن هم دچار افسردگی شدن. وای به حال اونایی که یک هیستری داشتن از قبل. بعد از دوران قرنطینه وضعیت بریانا بدتر شده بود و اوضاع براش سخت‌تر بود. به قبل از اون دوران سعی می‌کرد هر از گاهی از خونه بیرون بره، یک مقدار با بقیه معاشرت داشته باشه. اما خب ماه‌ها حبس شدن توی خونه باعث شده بود که از دنیای بیرون بیشتر بترسه و دیگه بدتر و سخت‌تر بتونه با آدم‌ها ارتباط برقرار کنه. با این حال ناامید نشد و دوباره به مدرسه برگشت. ولی توی سوشال سیچویشنز واقعا اذیت می‌شد یا نمیدونست یه وقتا چجوری باید ارتباط برقرار کنه یا استرس می‌گرفت. برای همین بردنش به کلاس‌های کوچیک‌تر تا تو این کلاس‌های کوچیک‌تر درس خوندنش رو ادامه بده، با امید اینکه شاید بتونه کم کم خودش رو با شرایط و محیط وفق بده. مادرش استر خیلی نگران تنهایی دخترش بود و وقتی فهمید بریانا با یک دختری که تازه وارد اون مدرسه شده به اسم اسکارلت جنکینسون دوست شد، حسابی خوشحال شد. اما این دوستی قرار بود خیلی زود به فاجعه تبدیل بشه، چون اسکارلت یک دانش آموز خطرناک بود و یک دانش آموز نرمال نبود. در واقع اسکارلت از مدرسه قبلیش اخراج شده بود، اونم به خاطر تلاش برای آسیب زدن به یکی دیگه از همکلاسی‌ها و دانش آموزای اون مدرسه. اسکارلت به طرز بیمارگونه‌ای به خشونت، شکنجه و قتل علاقه داشت و قاتل‌های زنجیره‌ای رو تحسین می‌کرد. حتی می‌خواست خودش روزی تبدیل بشه به یکی از اونا. و این خیلی عجیبه. مثلا شما وقتی از کودکان یا افراد تینیجر میپرسی که دوست داری شغل آیندت چی باشه، جواب‌های متفاوتی به ما میدن. حتی ممکنه بگن هیچی، دوست دارم هیچ شغل خاصی نداشته باشم. اما اینکه یک نفر دوست داشته باشه قاتل سریالی بشه در آینده نیکس لوله. جا داره یک نکته رو هم بهتون بگم. امروز چون کاراکترهای اصلی این کیس زیر 18 سال هستن، برخلاف پرونده های قبلی که با هم کاور میکردیم، ما خیلی از چایلدهود و کلا دوران کودکی آدم ها توی این کیس اطلاعات خیلی زیادی نداریم، چون دیدیم بارها تو پرونده هایی که قاتلین یا مقتولین زیر سن قانونی هستن اطلاعات زیادی درس پیدا نمیکنه، به خاطر اینکه باید اون حریم خصوصیشون حفظ شه. برای همین من نتونستم چیز خیلی دقیقی از اسکارلت پیدا کنم که توی دوران کودکیش چطوری بوده، تو چه خونه‌ای بوده، چه زندگی رو میگذرونده، تو چه محیطی رشد کرده، از این نظر که بتونیم از دیدگاه روانشناسی دقیق‌تر بررسیش کنیم. فقط میدونیم که همه گفته بودن توی یک خانواده خیلی معمولی و با ثبات بزرگ شده بود، یا حالا حداقل این چیزی بود که آدم‌ها از بیرون داشتن میدیدن. اسکارلت متولد 2007 بود. دوران کودکیش رو یک بخش زیادیش رو توی روستا گذرونده بود و 3 برادر هم داشت که طبق گفته رسانه‌ها توی یک خانواده آروم و البته منظم بزرگ شده بودن. پدرش کارهای فنی میکرد و مادرش هم معلم بود. در واقع خانواده و مادر و پدر اسکارلت از دید بقیه آدمای سخت‌کوش و قانونمداری بودن. به نظر میاد که اسکارلت بچه شادی بود، کودکی شادی داشت، عاشق اسب سواری بود، توی مسابقات اسب سواری شرکت میکرد. اما وقتی که دوران کودکیش تموم میشه، رفتارش هم کم کم تغییر میکنه. رفتار اسکارلت از حدود 12 یا 13 سالگی به طرز عجیبی تغییر کرد. شروع کرد به آرایش غلیظ و سنگین. کم کم رفت سمت دراگز و بیشتر از همه هم ماریجوانا مصرف میکرد. اما بعضی وقتا هم میرفت سراغ کوکائین و دقت کنید توی سن 12 و 13 سالگی داره این چیزها رو مصرف میکنه. و تو همین خط زمانی، تو همین دورانه که به شکل بیمارگونه‌ای به قاتل‌های زنجیره‌ای علاقه‌مند شد، مخصوصا به نایت استاکر و البته جفری دامر هم دومین سریال کیلر مورد علاقه‌اش بود. درباره این قاتل‌ها نوت می‌نوشت، جرم‌هاشون رو با دیتیلز واقعا وحشتناکی توصیف می‌کرد. یه حالتی که داره مایه
هایر میکنه و حتی دسته‌بندی انواع قاتل‌های زنجیره‌ای رو تحلیل میکرد. اسکارلت توی گور وبسایت هم خیلی میگذشت و من یک توضیحی راجع به این وبسایت ها بهتون بدم. گور وبسایت هایی هستن که محتوای بسیار خشن و واقعی از مرگ، تورچر، تصادف‌های مرگبار، قتل، تیکه تیکه کردن انسان‌ها و حتی شکنجه و کشتن حیوانات منتشر میکنن توش. یه جورایی کلمه گور رو اگر بخوام معادلش رو به فارسی بگم، مثلا معنی خون و تیکه تیکه شدن بدنی همچین معنی میده و این سایت ها هم دقیقاً دارن همین چیزها رو نشون میدن. معمولاً اکثر ویدیوها و عکس ها توی این وبسایت ها بدون سانسوره. بعضیاش واقعی ان، مثل خیلی از فیلم های جنگی یا جنایت هایی که اتفاق افتادن. بعضیاش هم ساختگی و AI ان و یا یه سریاش هم از دارک وب میان. حالا بر اساس تحقیقاتی که کارشناس ها و روانشناس ها کردن، دیدن این نوع محتوا مخصوصاً بیش از حدش میتونه باعث بی‌حسی عاطفی، احساسی، اضطراب و یا حتی اختلالات روانی بشه، مخصوصاً توی سنین پایین، چون ببینید مغز هنوز در حال رشد، در حال شکلگیریه. به همین خاطر هم این وبسایت ها توی بیشتر کشورها غیر قانونی، فیلتره و با هزار سختی آدم میتونه وارد این وبسایت ها بشه و اسکارلت obsessed بود با این وبسایت ها. حتی از یه جایی به بعد یک نرم افزاری نصب میکنه که بتونه راحت وارد دارک وب و فضاش بشه. دنبال یک جایی بود که اسمش رو شنیده بود به اسم رد روم، جایی که توش میدونست شکنجه ها رو نشون میدن، قتل نشون میدن و اصلا میتونه قتل های واقعی رو به صورت لایو تماشا کنه، اونم فقط برای سرگرمی تماشاگر. صحبت از رد روم شد. از اون جایی که توی پرونده های قبلی هر از گاهی ما به دارک وب برخورده بودیم و دیدم که خیلی موضوع جالبی بود برای خیلیاتون و اینکه خیلی علاقه‌مند بودید راجع به رد روم ها بیشتر بدونید، حداقل توی کامنت ها من اینو زیاد دیدم، به چشم خورد. میخوام یک توضیحی راجع به رد روم بهتون بدم. رد رومز به وبسایت ها یا بخش های مخفی از دارک وب گفته میشه که ادعا میشه توش میتونی لایو شکنجه و قتل انسان ها رو ببینی، گاهی حتی با مشارکت بیننده ها. یعنی مثلا سایت هایی هستن توی دارک وب که ادعا میکنن شما اجازه دارید رأی بدید کی کشته شه، شما میتونید تصمیم بگیرید. حالتی که پول میدی، میشینی تماشا میکنی و دستور میدی که چه آدمی به چه روشی کشته شه. اوکی، ما اینو زیاد شنیدیم. حالا سوال اصلی که پیش میاد، آیا واقعا رد رومز وجود دارن؟ محقق ها و منابع میگن که هیچ مدرک قابل استنادی پیدا نشده که به ما ثابت کنه یک رد روم واقعی با پخش لایو شکنجه و اینکه بیننده ها ببینن یک شخصی یا اشخاصی دارن به قتل میرسن وجود داشته باشه، یعنی رسما ثبت شده باشه و دلیل علمی فنی هم داره. تور یا سایر ابزارهای ناشناخته دارک وب معمولا برای پخش لایو ویدیو با کیفیت بالا و حالا به قول خودمون HD مناسب نیستن. تأخیر به وجود میاد، سرعت پایین، مشکلات فنی زیادی پیش میاد. چون ببینید تور ساختار رمزگذاری چند لایه داره. تور داده ها رو از چند نود عبور میده و هر بار رمزگذاری و رمزگشایی میکنه. خب این یعنی چی؟ یعنی سرعت رفت و برگشت اطلاعات خیلی پایین تر از سرعت اینترنت معمولیه. و برای ویدیوی لایو که باید در لحظه ارسال بشه، این تأخیر باعث لگ شدید یا قطع شدن میشه. دلیل دوم پهنای باند محدوده. بیشتر سرورهای شبکه تور یه حالت داوطلبانه دارن کار میکنن و واقعا ظرفیت اینترنتشون محدوده. دلیل سوم، تور به جای سرعت، به جای مانور رفتن روی سرعت بالای اینترنت، روی آنناون بودن داره مانور میده. یعنی اولویتش با امنیت و پنهان موندنه، نه اینکه عملکرد سریع داشته باشه. برای همین استفاده ازش واسه یه لایو استریم یه جورایی میشه گفت غیر ممکنه. میدونید منظورم چیه؟ اون فضایی که توی فیلم‌های هالیوودی نشون میدن، یه عالمه آدم نشستن و آنلاین با کیفیت HD دارن قتلا رو تماشا میکنن و اوردر میدن، یه جورایی امکان پذیر نیست. توی دارک وب محتوای خشن گذاشته میشه، اما نه اون مدلی که ما همیشه توی فیلم ها میبینیم. نه اونجوری که یه عالمه آدم پای سیستمشون نشستن و دارن تخمه میشکنن و با یک کیفیت خیلی عالی دارن یک قتل رو میبینن و واسه خودشون کامنت میذارن و همچین چیزایی. حالا برگردیم به اسکارلت که کم کم رفتارهاش داره باعث نگرانی بقیه دانش آموزها توی مدرسه میشه، چون شروع میکنه تو مدرسه شوخی کردن راجع به کشتن آدمها و حتی خودش رو جلوی بقیه شیطان پرست معرفی میکرد.
حتی یه بار به یکی از همکلاسیاش میگه اگر رفتارت رو درست نکنی مادر بزرگت رو میزنم، گربتونم میکشم. که در واقع جمله اصلیش خیلی زشت‌تر و تهدیدآمیزتر بود، اما خب من مجبورم با یه مقدار سانسور بگم به خاطر قوانین یوتیوب. همیشه هم راجع به چیزهای منزجر کننده صحبت میکرد. مثلا خوشش میومد راجع به نوزادهای مرده حرف بزنه، چون میدید بقیه حالشون به هم میخوره، بقیه میترسن، بقیه بدشون میاد و این ترس، این حال به هم خوردن براش جذاب بود، جالب بود، به وجد میآوردش. اوایل همکلاسیاش فکر میکردن که اسکارلت داره شوخی میکنه، اما وقتی دیدن که تمام مدت داره راجع به همین چیزا حرف میزنه و جز چنین تاپیک های چیز دیگه ای از دهنش خارج نمیشه، کم کم شروع میکنن ازش فاصله گرفتن و بعضیاشون هم حتی از اسکارلت میترسیدن. پس توی دوران مدرسه اسکارلت تقریبا هیچ دوستی نداشت به جز یک نفر که گهگاهی باهاش حرف میزد. پسری به اسم ادی رادکلیف، یک پسر به هم ریخته دیگه همسنای خودش. درباره گذشته ادی هم اطلاعات زیادی منتشر نشده، اما میدونیم ادی هم متولد سال 2007 بود. پدرش مدیر یک شرکت بود، مادرش هم مربی فیتنس بود و بعدتر مربی اسکی شد. ادی برادر بزرگتر و یک خواهر کوچکتر هم داشت. با اینکه از نظر ذهنی خیلی آشفته بود، آشفتگی زیادی توی ذهنش دیده میشد، اما از نظر فیزیکی و درسی پسر توانایی بود. کیک بوکسینگ و حرفه‌ای دنبال می‌کرد و در سن 11 سالگی تو مسابقه‌ای در جامائیکا شرکت کرده بود و بین 50 تا شرکت کننده نفر دوم شده بود. ادی از دوران کودکیش بسیار پسر باهوشی بود، اما خب نمیتونست با بقیه بر بخوره. نمیتونست راحت دوست پیدا کنه و همین باعث میشه که از کودکی یه جورایی تنها بزرگ شه، مخصوصا توی محیط‌هایی مثل مدرسه. براش تشخیص داده بودن که اختلال طیف آتیزم داره، ولی در سطح پایین‌تر طیف، یعنی ASD که یک ناتوانی رشدی مادام العمره که روش ارتباط و تعامل با دنیا رو تغییر میده. ببینید این اختلال توی همه یکسان نیست و فرد به فرد ممکنه متفاوت باشن. بعضیا که این اختلال رو دارن ممکنه که نتونن درک کنن و بفهمن دیگران چه احساس و عواطفی دارن. بعضیای دیگه هم ممکنه دوست پیدا کردن براشون سخت بشه یا کلا توی ارتباطات اجتماعی به مشکل بخورن. ادی و اسکارلت حدود سال 2011 هم ملاقات میکنن برای اولین بار، موقعی که هر دوتاشون 11 سالشون بود. هر دوتاشون به یک مدرسه میرفتن، همو میبینن و خیلی جذب هم میشن. هر کدوم توی اون یکی چیزی رو میبینه که خودش نداشت و اون طرف مقابل میتونست تکمیلش کنه، مثل تیکه های پازل که هم رو تکمیل میکنن. برای اسکارلت ادی کسی بود که دنبالش میکرد و هر حرفش رو جدی میگرفت. برای ادی هم اسکارلت مثل یک بلندگو بود که کمکش میکرد تا با بقیه به خصوص دخترها حرف بزنه و بهش اعتماد به نفس میداد و همزمان ازش محافظت هم میکرد. و هرچی بیشتر میگذشت این تعصب اسکارلت روی ادی بیشتر و بیشتر میشد، جوری که از یه جایی به بعد خیلی رک به بقیه میگفت هر کس با ادی بد رفتار کنه میکشمش. کم کم هر دوشون از بقیه بچه‌ها توی مدرسه فاصله گرفتن و یک حباب کوچیکی دور خودشون و زندگی شخصیشون ساختن، یک حبابی که خودشون دوتا داخلش بودن. و این حباب خیلی زود با یک تم دارک پر شد. بیشتر وقتشون صرف این میشد که کلیپ های خشن آنلاین ببینن، فیلم های مینستریم نگاه کنن. فیلم های مورد علاقه بریانا شامل صحنه هایی بود که یک قاتلی میاد و گلوی قربانی رو میبره. کلا از اینجور صحنه ها خیلی خوشش میومد. و این کاپل میگشتن بدترین بخش های اینترنت رو پیدا میکردن برای اینکه بتونن جنایت های واقعا وحشتناک رو تماشا کنن. خیلی واضح بود که اسکارلت نیروی محرک این آتش ها بود. شاید اگر اسکارلت هیچ وقت چنین علاقه‌ای به خشونت نشون نمیداد یا نداشت، ادی هم نمیرفت سمت همچین چیزایی. اسکارلت تمام مدت خواسته های سادیستیک داشت، واقعا تمایل به قتل داشت و اینها رو داشت به سمت ادی، به رفتار ادی هم جهت میداد. و برسیم به سال 2020 که الان هر دوتاشون 13 ساله شدن. و دقت کنید عدد 13 ساله واقعا سن کمیه و یک لیستی درست کردن توی 13 سالگی به اسم کیل لیست تمام کسایی که میخواستن یه روزی بکشنشون. بعد یه دونه کیل لیست هم نبود، بعدن هی زیاد شد، هی اضافه شد. هر کسی که به هر دلیلی اسکارلت باهاش حال نمیکرد، اسکارلت باهاش دعوا شده بود یا حتی اصلا دعواش هم نشده بود ولی اصلا با قیافه طرف حال نمیکرد، در همین حد ابتدایی اسمش مستقیم میرفت توی این کیل لیست. این کیل لیست اونجوری نبود که از بقیه پنهان باشه و فقط اسکارلت و ادی ازش خبر داشته باشن. نه،
تمام بچه‌ها توی مدرسه میدونستن که اسکارلت و ادی کی لیست دارن و اصلا معروف بود این لیست توی مدرسه. حتی خیلی از دانش آموزا به والدینشون هم گفته بودن، اما هیچ کسی نه به پلیس حرفی زده بود، نه مسئولای مدرسه واکنشی نشون داده بودن و نه حتی کسی این کاپل رو جدی گرفته بود. این دو نفر تمام مدت که به هم تکست می‌زدن توی تکستاشون با دیتیلز کامل راجع به اینکه با هر قربانی دوست دارن چه کاری بکنن صحبت می‌کردن. و خب میتونید حدس بزنید این صحبت‌های خوبی نبود و خیلی خشونت‌آمیز بود. بعد اونجوری نبود که فقط به قتل فکر کنن، نه، شکنجه کردن براشون جذاب‌تر بود. تو تکستاشون میگفتن که دوست دارن بدن آدم‌ها رو تیکه تیکه کنن و از دیدن رنج دیگران لذت میبرن. یعنی این مدلی بود که زوج‌های دیگه راجع به ورزش مورد علاقه‌شون حرف می‌زدن، راجع به فیلم‌های مورد علاقه‌شون صحبت می‌کردن یا روزشون رو برای هم تعریف می‌کردن یا دیگه نهایت راجع به بقیه همکلاسی‌ها با هم گاسیپ می‌کردن تو تکست‌ها. اما این دو نفر راجع به این با هم حرف می‌زدن که خب فلان قربانی رو چجوری بکشیم، فلان آدم رو توی کیل لیست چجوری بکشیم و همه روش‌ها رو می‌نوشتن و راجع به همه روش‌ها با هم دیسکاس می‌کردن، از بریدن گلو گرفته تا چاقو زدن و یا حتی مسموم کردن آدم‌ها. میگفتن سم چیز خوبیه، یک روش مخفیه و ما میتونیم خیلی ها رو مسموم کنیم. اما هر روشی که انتخاب می‌کردن هدف اصلیشون یک چیز بود: حس قدرت، حس هیجان. حس هیجانی که از گرفتن جون یک نفر میتونست بیاد سراغشون. براشون این لحظه لذت بخش بود که به چشمای شخصی نگاه کنن که قربانیه و جونش داره ازش گرفته میشه. یا مثلا یه چیزی تو غذای یه نفر بریزن و از دور بشینن و یواشکی تماشاش کنن، ببینن ریاکشناش چیه، چه جوری داره میمیره یا چه جوری داره زجر میکشه، در حالی که خودشون میدونن عامل اون درد و رنج خودشون هستن. اسکارلت حتی توی تکستاش گفته بود که دوست داره از قربانیاش تروفیز بگیره. مثلا دوست داره یکی از اعضای بدنشون رو یادگاری برداره و یا حتی چندین و چند بار ادعا کرده بود که گوشت آدم خورده. به ادی گفته بود من تا حالا 2 نفر رو کشتم، هرچند هیچ مدرکی برای این حرف ها وجود نداره و به احتمال خیلی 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 زیاد فقط داشت بلاف میزد. اما از یه جایی به بعد دیگه این صحبت های اسکارلت در حد تهدید کردن بقیه دانش آموزها و یا دروغ گفتن و بلاف زدن نموند. توی سپتامبر سال 2022 یک اتفاق وحشتناکی افتاد. اسکارلت یک دانش آموز دیگر رو مجبور میکنه که 2 تا پاستیل بخوره، اما این 2 تا پاستیل های معمولی نبودن و این پاستیل ها حاوی ماریجوانا بودن و وقتی که اون دانش آموز این پاستیل ها رو خورد حالش خیلی بد شد، در حدی که خانواده‌اش فهمیدن، پلیس رو وارد ماجرا کردن. پلیس اومد با اسکارلت بازجویی کرد، ولی در نهایت تصمیم گرفتن که این موضوع رو پیگیری نکنن و فقط گفتن که اسکارلت باید مدرسه‌اش رو عوض کنه. 1 ماه بعد یعنی اکتبر سال 2022 اسکارلت به مدرسه دیگه‌ای منتقل شد. کجا؟ همون مدرسه‌ای که الان بریانا هم توش داره درس میخونه. و اسکارلت و بریانا هر دوشون توی اینکلوژن روم بودن. اینکلوژن روم یک اصطلاحیه که توی مدارس بریتانیا بیشتر استفاده میشه. به کلاس‌هایی گفته میشه که مخصوص دانش آموزهایی که از محیط‌های بزرگتر، حالا به هر دلیلی، مثلا ترس دارن یا استرس میگیرن، مشکل تمرکز براشون به وجود میاد یا نمیتونن خیلی خوب تعامل برقرار کنن، برای همین میرن به کلاس‌های کوچیک‌تر. مثل دانش آموزایی که مشکل ADHD دارن یا مثلا دانش آموزایی که اضطراب اجتماعی دارن، مشکلات رفتاری دارن، هر گونه دیسوردر، اختلال یا حالا افسردگی. هدف هم از این کار اینه که بتونن به این دانش آموزها کمک کنن که بدون استرس در کنار بقیه ولی توی یک محیط کوچیک‌تر و امن‌تر درس رو یاد بگیرن. راجع به اسکارلت هم فکر می‌کردن که درگیر ADHDه و نمیتونه خیلی تمرکز کنه، برای همین باید توی چنین کلاس‌هایی باشه. خب ما عقب‌تر گفتیم بریانا هم به خاطر مشکلاتی که داشت و خیلی بولی میشد و کلا شرایط زندگیش اومده بود توی این کلاس‌ها و اینجوری میشه که فقط چند هفته بعد این 2 نفر با هم آشنا میشن. ارتباطشون هم خیلی ساده و راحت شروع میشه. اولین گفتگوشون خیلی ساده بود. اسکارلت از بریانا تعریف میکنه و بهش میگه که از این آیلاینری که کشیده خیلی خوشم میاد، خیلی قشنگه. سر صحبت باز میشه، شروع میکنن با هم بیشتر گشتن و از اون موقع به بعد با هم صمیمیتر و گرمتر شدن. چون هر دوشون توی ارتباط برقرار کردن با بقیه دانش آموزان مشکل داشتن، زود با هم دوست شدن و بعد از مدرسه هم با هم وقت میگذروندن. از یه طرف مادر بریانا خیلی خوشحاله که دخترش بالاخره تونسته یک دوست صمیمی پیدا کنه.
از اون طرف اسکارلت دوباره شروع کرده با ادی راجع به قتل صحبت کردن. 2 پسر رو توی کیل لیست صدر گذاشته بودن، اون بالا بود، به خاطر اینکه این 2 پسر به ادی توهین کرده بودن و اسکارلت این مدلی بود که هیچ کس حق نداره تو رو مسخره کنه ادی و لیاقت این 2 پسر مرگه و ما به زودی میکشیمشون. الان فقط 6 هفته گذشته از اولین دیدارش با بریانا و اسکارلت یهو به فکر قتل بریانا میافته. برای همین به ادی پیشنهاد میده که باید اسم بریانا رو به لیستمون، به اون کیل لیستمون اضافه کنیم. البته این لیست الان تایتلش تغییر کرده بود و شده بود People That Need To Go. 15 دسامبر 2022 اسکارلت به ادی یک تکسی داد و توش به ادی نوشته بود که من با یک دختری ابسس شدم، خیلی نمیشناسمش، بهش هم هیچ احساسی ندارم و اسمش بریاناست. نمیدونم چطوری باید توضیح بدم. این دختر حتی آلت تناسلی داره. و بعد از اینکه این جملهش تموم شده بود یک ایموجی خنده به حالت تمسخر گذاشته بود. ادی در جواب میگه که ببین دلیل جذابیت بریانا برای تو اینه که اکثر مردم ترنس نیستن و مثل این میمونه که بری یک مجلس ختمی و در حالی که همه مشکی پوشیدن ببینی یه نفر صورتی پوشیده. خب این متفاوته دیگه و ممکنه تو حتی از این تفاوت خوشت بیاد. برای همینم از بریانا خوشت اومده. فقط بعد از چند روز صحبت راجع به بریانا هر دوتاشون با هم این تصمیم رو گرفتن که هدف ایدئال اونا بریاناست. اسکارلت میگه بریانا خیلی میتونه مقتول خوبی برای ما باشه، به خاطر اینکه یک فرد آسیب پذیر راحت میتونیم ذهنش رو دستکاری کنیم و در نهایت هم حمله کردن بهش خیلی آسونه. چرا بریم سراغ قربانی های سخت‌تر وقتی یک قربانی راحت جلوی رومون هست؟ هرچند دلیل اصلی این که بریانا رو به عنوان تومه خودشون انتخاب کرده بودن این نبود. قضیه عمیق‌تر از این حرف هست. هر دوی این زوج به ویژه ادی که حالا جلوتر میگم چرا، یک نفرتی به موضوع ترنس بودن بریانا داشتن. نگرش‌های بسیار ترنس هراسانه‌ای داشتن و همین باعث میشه که آیدیای کشتن بریانا به ذهن دوتاشون برسه و هر دوتاشون هم موافق باشن. ادی مدام توی تکست هایی که به اسکارلت میزد به بریانا با ضمایر و کلمات توهین‌آمیز اشاره میکرد بلا استثنا. یه جا توی یکی از تکستاش گفته بود خیلی دلم میخواد بدونم بریانا وقتی تحت فشار قرار میگیره مثل مردها فریاد میزنه یا مثل زنها. حتی توی یک تکست دیگه نوشته بود که دوست دارم اندازه اندام جنسی بریانا رو ببینم. بعد ببینید این ترنس هراسیشون فقط راجع به بریانا نبود. این 2 نفر تصمیم گرفته بودن یه نفر دیگر رو هم بیارن بالای کیل لیست در کنار بریانا، فقط چون این دانش آموز همجنسگرا بود. ادی رسما این موضوع رو نوشته بود که این آدمو باید به خاطر اینکه همجنسگراست توی لیستمون اضافه کنیم و مدام این جمله رو توی تکستاش تکرار کرده بود که من به شدت با افراد ترنس و افرادی که همجنسگرا هستن مخالفم و اونا نباید توی این دنیا باشن. ما الان اواخر دسامبر 2022 و اوایل جنوبری 2023 هستیم و اسکارلت و ادی تمام مدت تکست هایی که دارن با هم رد و بدل میکنن راجع به کشتن بریانا هم راهنمایی میکنن، به هم پیشنهادهای مختلف میدن، راهکارهای مختلف قتل رو توضیح میدن. حتی یک عالمه سم و قرص به هم دیگه معرفی کرده بودن که میتونستن به قول خودشون از این سمها و قرص ها استفاده کنن تا بتونن بریانا رو بکشن. 23 جنوری 2023 اسکارلت عکس سری قرص برای ادی فرستاد. این قرص‌های اعصاب بود و معمولا قرص‌هایی بودن که باید پزشک تجویز می‌کردن. این قرص‌های قوی بودن و این متن رو زیرش می‌نویسه که آیا اگر بریانا این تعداد قرص رو بخوره میمیره؟ میگه اگر این مقدار قرص خوردنش باعث میشه که بریانا بمیره من یک نقشه عالی دارم. ادی در جواب بهش ریپلای میده که آره خطرناکه ولی دقیق نمیدونم چقدر از این قرص ها رو باید بخوره تا کشنده باشه و بمیره. اسکارلت در جواب میگه بریانا رو یادته دیگه، من هنوز هم تصمیم دارم بکشمش. آسون ترین راه اووردوز قرص هاست. مردم از قبل میدونن که اون یک دختر افسرده است و احمق فرضش میکنن، پس کسی مشکوک نمیشه. اما به دلایلی تحمل بالایی داره. من امروز بهش یه قرص دادم و این قرص باید براش کافی می بود که بمیره ولی هنوز زنده است. اسکارلت شکایت میکنه که بریانا وقتی این قرص رو خورده هیچیش نشده و فقط بالا آورده و هنوز نمرده. و نکته وحشتناک اینه که این حرفای اسکارلت دروغ نیست و واقعا این کار رو کرده بود. یادتون هست عقب‌تر گفتم که اسکارلت مواد مخدر مصرف میکرد، سراغ ماریجوانا میرفت، حتی یه وقتا کوکائین مصرف میکرد و خب این موضوع رو برای بریانا هم آورده بود.
و ما میدونیم افرادی که تینیجر هستن خیلی سخت‌تر میتونن دست رد به همچین چیزهایی بزنن، راحت‌تر میتونن تو دام مصرف مواد مخدر بیفتن، چون اگر ریجکت کنن یه حالتی میشه که ما دیگه کول نیستیم، ما مولی، ما اسکلیم، همچین برچسب‌هایی واقعا زده میشه و برای اینکه اون شخص تینیجر چنین تک‌هایی بهش نخوره حاضر میشه حتی برخلاف میلش بره و مثلا دراگز مصرف کنه با دوستاش. پس به واسطه اسکارلت و بریانا با هم چند باری مواد مخدر مصرف کرده بودن. واسه همین اسکارلت خیلی راحت میتونست یک قرصی رو بیاره بده به بریانا و بگه که مثلا بیا این قرص فلان چیزه، چه میدونم قرص اعصابه یا یه قرصیه که هایت میکنه، و همین کارم کرده بود. یه قرصی که خیلی قوی بود به بریانا داده بود، اما هدفش کشتن بریانا بود و بریانا نمرده بود و فقط حالش بد شده بود. نکته ترسناکتر اینه که اسکارلت فقط یک بار این کارو نکرده. تو این خط زمانی که اسکارلت و ادی تمام مدت دیگه دارن راجع به بریانا با هم حرف میزنن، بریانا همش حالش بده، یک سره داره بالا میاره، معده دردهای شدید اومده سراغش و وقتی که بالا آورد یه چیز حالت مثلا بنفشی همچین رنگی بود، استفراغش حالا میدونم دیسکاستینگ ولی خب باید تعریف کنم، و مادرش فکر کرده بود که احتمالاً انگوری چیزی خورده، پوست انگور مثلا حالت رو دلش مونده، در صورتی که این بقایای کپسول هایی بود که اسکارلت بهش داده بود. بریانا حالش انقدر بد بود که تا چند روز نمیتونه مدرسه بره و فکر میکنی تو این خط زمانی اسکارلت به ادی چه تکسی زده؟ تکست زده بود بریانا چند روز نیومده مدرسه و امیدوارم اون قرصایی که بهش دادم بکشتش، یعنی امیدوارم به خاطر این نیومده باشه مدرسه که داره میمیره. ادی در جواب بهش گفت اگر دوباره اومد مدرسه من بهت یک پیشنهادی میدم، اونم این که دوز قرص ها رو بیشتر کن. خب این دوتا کله پوک فکر میکردن که بریانا مرده، حالش خیلی بده، واسه همین مدرسه نمیاد و قطعا تا چند روز آینده میمیره. برای همین زومشون رو گذاشته بودن رو کشتن یک پسر دیگه، همون پسری که عقب‌تر گفتیم صدر لیست اسمش آورده بودن چون همجنسگرا بود و میگفتن باید بمیره چون همجنسگراست. ما اسم واقعی این پسر رو نمیدونیم، نداریم، به خاطر اینکه خب سنش زیر سن قانونیه، اما فقط میدونیم که نقشه این دو نفر اصلا خوب پیش نمیره و موفق نشده بودن، یعنی تلاش کرده بودن که این پسر رو بکشن اما موفق نشده بودن. از اون طرف بریانا دوباره حالش خوب میشه و برمیگرده مدرسه و میبینن ای بابا بریانا که هنوز زنده است و دوباره بریانا میشه تمرکز اصلیشون. نقشهشون این بود که بریانا رو به یک پارک بکشونن، گلوشو با چاقو ببرن، بعد جسدشو با تیکه های چوب بپوشونن که هیچ کس جسدش رو پیدا نکنه. جمعه 27 جنوری 2023 اسکارلت به بریانا تکست میده و ازش میپرسه که میتونی روز بعد منو ببینی؟ ظاهرا با این موضوع گولش زده بود که مثلا میخوام بهت فلان قرصو بدم یا بریم با هم مواد بکشیم. بریانا هم قبول میکنه و ادی و اسکارلت از شدت هیجان روی پای خودشون نمیتونستن وایسن. یک عالمه تکستی که پر از هیجان بود بینشون رد و بدل شد تو اون خط زمانی. هیجان این که بریانا قبول کرده میخواد بیاد پارک و ما میتونیم بکشیمش. مثلا ادی خیلی با هیجان و شور و شوق نوشته بود که خیلی دوست دارم وقتی بهش چاقو میزنم ببینم مثل یک مرد فریاد میزنه یا مثل یک زن. این خیلی تو ذهنش مونده بود چون چند بار به این موضوع اشاره کرده بود. اسکارلت در جواب بهش میگه ببین ما به یک نقشه نیاز داریم، باید با نقشه بریم جلو. ادی بهش میگه ما اول باید نقشه جسد رو بچینیم، باید بدونیم که با جسد میخوایم چیکار کنیم. اگه این موضوع رو بفهمیم کلیت برنامه‌مون مشخص میشه که باید چیکار کنیم چیکار نکنیم. اسکارلت میگه باید گلوشو ببریم، نقشه اصلی همینه. ادی میپرسه چاقومو بیارم؟ اسکارلت میگه آره. راستی مطمئنی چاقو تیزه؟ ادی میگه آره نگران نباش تازه خریدمش، تیزه. اسکارلت به ادی میگه فردا توی پارک ساعت 12 منو ببین و اونجا دوباره نقشمون رو با هم رو در رو مرور میکنیم و بهت نشون میدم که کجا میخوام بکشمش. بعدش بریانا میاد، بریانا رو محاصره میکنیم، گلوشو ببر و وقتی شروع کرد که بیفته زمین از پشت با چاقو بهش ضربه بزن. بعد چاقو رو بده دست منم میخوام بهش ضربه بزنم، میخوام حداقل یک بار هم که شده حتی اگر تو اون خط زمانی بریانا مرده بهش با چاقو ضربه بزنم، چون این کار احساس میکنم خیلی کار کولیه. و در انتها هم ایموجی خنده گذاشته بود. ادی میگه که بیا کلمه رمز بذاریم، یکی برای آماده کردن چاقو، یکی هم برای زدنش. اسکارلت خیلی از این ایده خوشش میاد. به ادی میگه واسه آماده کردن چاقو من نگات میکنم و سرفه میکنم و موقعی که میخوایم چاقو رو تو فرو کنی تو بدنش من بلند میگم گی.
طبق برنامه‌ای که ریخته بودن قرار بود شنبه 28 ژانویه 2023 ساعت 1 بعد از ظهر با بریانا توی مدرسه قرار بذارن و بعد از مدرسه با هم وقت بگذرونن. اما اون روز ساعت 11:25 صبح بریانا به اسکارلت تکست داد که نمیتونه بیاد. خب خیلی ضد حال میخورن ادی و اسکارلت، ولی خودشون دوتایی میرن پارک که یک بار دیگه همه چیز رو مرور کنن و یک اجرای آزمایشی داشته باشن. از اون طرف دوباره همه چیز رو برای 2 روز بعد برنامه ریزی میکنن. اسکارلت تصمیم میگیره یک راه جدیدی برای کشتن بریانا امتحان کنه. میگه که شاید اگر بیش از حد بهش کوکائین بدم اووردوز کنه و بمیره، ولی بعد خودش نظرش رو عوض میکنه. چرا؟ چون به ادی میگه نه ولش کن، اگه با چاقو بزنیمش خیلی باحال‌تره، بیشتر حال میده. ولی ادی یه ذره دودل بود، چون میگفت من اینجوری باید چاقومو با خودم ببرم مدرسه و این یه ذره خطرناکه اگه تو مدرسه چاقو رو ازم بگیرن چی. و میخوام توجه کنید فقط چند بار برای کشتن این دختر برنامه ریختن و برنامه رو عوض کردن و دوباره یک برنامه دیگه. یعنی یک کاپل توی سن اینا برای مثلا سفر رفتن انقدر برنامه‌اش رو تغییر نمیده که اینا برای یک قتل دارن این همه برنامه میریزن. اسکارلت نقشه‌شون رو نوشته بود و از این نوشته ها یک عکس برای ادی میفرسته. توی تایتل تاریخ رو زده بود و پایینش هم نوشته بود ویکتیم بریانا. بعد در ادامه نوشته بود 1 ظهر جلوی سردر چوبی پارک، همون جای همیشگی همون میبینیم. میریم سمت ایستگاه اتوبوس دم کتابخونه، صبر میکنیم تا بریانا از اتوبوس پیاده شه. بعد 3 تایی میریم سمت پارک، تو پشت سر ما بیا. میریم سمت تونل لونه‌ایه، من رمز رو به تو میگم ادی، تو از پشت به بریانا چاقو میزنی، منم همزمان از جلو به شکمش ضربه میزنم. بعد تو باید جسد رو بکشی داخل، بعد با هم روی جسد رو با چوب و تنه درخت و برگ و اینجور چیزا میپوشونی. بعد از چند روز اسکارلت به بریانا تکست میده، میگه که بیا فردا همو ببینیم و همون وعده همیشگی بیا با هم کوکائین مصرف کنیم و بهش میده. بریانا قبول میکنه، قرار میشه هم دم کتابخونه ببینن و این 2 نفر یعنی اسکارلت و ادی فقط برای قتل برنامه نریخته بودن، برای بعدش هم که فرار کنن برنامه ریخته بودن. در واقع میخواستن یک الیبای برای خودشون درست کنن. حالا چی بهتون بگم؟ اسکارلت یک اکانت فیک ساخته بود با اسم نیتن، یک شخصیت خیالی که مثلا دراگ دیلر مواد میفروشه و تو منچستر هم هست. قرار بود که قبل از قتل با اون اکانت فیک که نیتن بود به بریانا چند تا تکست بزنه، وانمود کنه که قرار اون روز بیاد بریانا رو ببینه و بهش مواد بده. موقعی هم که بریانا به قتل رسیده و خب obviously خانواده‌اش دنبالش میگردن و میبینن مفقود شده، میگن که این با یه نیتن نامی قرار داشت، می‌خواست بره ازش مواد بگیره، هر جا رفته با اون رفته، نیتن یه بلای سرش آورده. تو آخرین تکست هایی که با ادی به هم زده بودن داشتن دوباره این پلن قتل رو با هم مرور میکردن. اسکارلت از ادی میپرسه که چه چاقویی میاری؟ ادی جواب میده همونی که بهت اون روز نشون دادم دیگه، تو گوشیم هم دیدیش. اسکارلت میگه آره یادمه، مطمئنی این چاقو 100% میکشتش؟ ادی میگه آره خیالت راحت، این چاقو انقدر تیزه که حتی پوست دستو خیلی راحت میبره. و اسکارلت در جواب میگه خیلی هیجان دارم برای فردا. و از اینجا به بعد دوربین‌های مداربسته دارن خیلی چیزها رو نشون میدن، از لحظه آخر بریانا که قدم به قدم داره میره به سمت قتلگاه خودش. تصاویری که آدم وقتی نگاه میکنه به صورت عادی شاید ناراحت کننده نباشه، شما یک کسی رو میبینید که مثلا داره توی یک مسیری میره، اما مایی که داستان رو میدونیم برامون دیدن این تصاویر خیلی ناراحت کننده است، چون میدونیم که این دختر از همه جا بیخبر داره با پای خودش میره جایی که تنها دوست تو زندگیش نقشه قتلش رو کشیده و میخواد بکشتش. دوربینا یک دختر جوون رو نشون میدن که از در خونه میزنه بیرون، داره میره به طرف مرگ. و دقت کنید این 2 نفر فقط همین یک بار نمیخواستن بریانا رو بکشن، بلکه چندین و چند بار نقشه قتل بریانا رو کشیده بودن و چند بارم چیز خورش کرده بودن. ساعت 12:45 ظهر شنبه 11 فوریه سال 2023 دوربین جلوی خونه بریانا ثبت میکنه که آخرین بار داره خونه رو ترک میکنه. ساعت 1:38 سوار اتوبوس شماره 28 میشه، به سمت کتابخونه میره، همون جایی که قرار ملاقات رو از قبل گذاشته بودن. ساعت 1:41
در حالی که توی اتوبوس بود بریانا یک تکست به مادرش استر میزنه. مینویسه که من تو اتوبوسم تنهام و یه ذره میترسم. مادرش استر هم در جواب میگه آفرین که سعی کردی برای غلبه به اضطرابت تلاش کنی. و تصور کنید مادر بریانا بعدها چقدر حالش بد میشه از اینکه به عنوان یک مادر داشته دخترش رو تشویق میکرده که بتونه با دنیای بیرون ارتباط برقرار کنه و به ترسش از فضای عمومی و ارتباط برقرار کردن با آدم‌ها غلبه کنه، مثل خیلی از آدم‌هایی که روابط دوستی دارن، در حالی که نمیدونسته هیچ کدوم از دوستای دخترش در واقع دوستهاش نبودن و قاتلینش بودن. این همون لحظه‌ایه که یک سرپرست، یک والد تا آخر عمرش با خودش مرور میکنه و خودخوری میکنه و کابوسش رو میبینه. ساعت 1:53 دوربین داخل اتوبوس نشون میده بریانا پیاده شده به سمت اسکارلت داره راه میره. ادی اولش مردد به نظر میرسه یک گوشه کمین کرده، اما بعد بهشون آروم آروم ملحق میشه. و یادتون باشه ادی هرگز بریانا رو از نزدیک ندیده بود و این در حالیه که مسلحه با یک چاقوی شکاری 5 اینچی، چاقویی که ماه قبل خریده بود، تا دختری رو که هرگز حتی یک بار هم از نزدیک ندیده بکشه. حتی این دو نفر یعنی اسکارلت و ادی حداقل 1-2 ساعت قبل از اینکه بریانا برسه همون حوالی بودن، یک نقطه‌ای رو انتخاب کرده بودن برای قتل، رفته بودن اونجا و در حال اجرای آزمایشی مسیر و عملیاتشون بودن. ستایی تا پارک پیاده رفتن، قرار بود اونجا کوکائین مصرف کنن. پیاده روی حدود 15 دقیقه طول میکشه و چند تا آدم محلی اونا رو میبینن که در حال خندیدن و صحبت کردن بودن. میدونید خیلی نرمال، شبیه یک گروه از نوجوانای معمولی. دور و بر ساعت 2:10 وارد پارک شدن، از یک مسیر رد شدن، از پله ها رفتن بالا به یک نیمکت رسیدن، نیمکت پارک. چند تا شاهد گفتن که ما دیدیم اونا دیگه با هم حرف نمی زدن اونجا و همشون رفته بودن تو گوشیاشون. حدود 1 ساعت همونجا موندن، جایی که چند دقیقه بعد بریانا به قتل میرسه. دی ان ای پیدا شده روی یک باتل نوشیدنی نشون میداد که بریانا اونجا برای مدتی نشسته بود و یک مقدارم نوشیدنی خورده و ظاهرا منتظر این بوده که اسکارلت کوکائین بیاره تا با هم کوکائین مصرف کنن. و این در حالیه که اسکارلت رفته تو گوشیش ولی داره با گوشیش برای این کار میکنه که یک الیبای اوکی کنه. داشت با همون اکانت ساختگی و فیکش تکست میداد، وانمود میکرد که من یک فروشنده‌ام و با بریانا قرار دارم و میخوام براش مواد بیارم و تا چند دقیقه دیگه میرسم پیش بریانا. ولی اسکارلت و ادی یک چیزو فراموش کردن، اینکه اونجا پر از دوربین‌های مدار بسته است و obviously شما 2 نفر هم توی این دوربین‌ها ثبت شدید. اسکارلت از حدود ساعت 2 تا لحظه‌ای که میخواستن قتل رو انجام بدن مدام بین گوشی خودش و اون گوشی الکیه، یعنی گوشی دومی اکانت فیکه، تکست میفرستاد و یه حالتی بود که انگار داشت برای اون شخصیت خیالیه لوکیشن رو توضیح میداد که باید بیای مثلا اینجا و دست ما مواد رو برسونی. مثلا نوشته بود که ما فلان جاییم، بیا ببینمت، دیر نکنی. از اون طرف خودش برای خودش به اون اکانت فیک ریپلای زده بود که ببخشید داداش شرمنده، من 5 دقیقه دیر میرسم، 5 الی 10 دقیقه نهایتا دیر میرسم، وایسین میام، با خودم فلان چیزم آوردم. مثلا داشت اشاره میکرد به همون مواد مخدر. ساعت 3:01 تکست دیگه میفرسته و توش نوشته بود به همون اکانت فیکه که زودتر بیا دیگه، ما منتظریم اینجا. همزمان دوربین‌های مداربسته دارن نشون میدن که ادی پایین پله‌های نزدیک نیمکت در حال پرسه زدن، مضطرب، عصبیه. بعد هر دو یعنی ادی و اسکارلت یه لحظه از نیمکت دور میشن، بلند میشن میرن تا مطمئن شن کسی اون اطراف نیست، این ور اون ور نگاه میکنن. ادی از پله ها پایین رفت، اسکارلت از مسیر کناری رفت و بعد یهو دوتاشون مثل 2 تا شغال حمله میکنن سمت بریانایی که هنوز روی نیمکت نشسته بود و از همه جا بیخبر بود. هیچ وقت معلوم نشد دقیقاً بین این 3 نفر چی گذشت، چون هر دوتاشون بعد از دستگیری تقصیر رو مینداختن گردن اون یکی. اما طبق شواهد و کرایم سین و چیزی که حالا پلیس تونست از صحنه و جسد بعدها متوجه شه، مثل اینکه اول ادی اون چاقو شکاریشو در میاره، حدود 3 تا ضربه به بریانا میزنه و توقف میکنه. اسکارلت چاقو رو ازش میگیره و 25 تا ضربه به بریانا وارد میکنه.
دقت کنید، اسکارلتی که گفته بود به ادی تو بهش چاقو بزن، بعد چاقو رو بده منم یه دونه ضربه بزنم چون دلم میخواد که این کار رو امتحان کنم و احساس میکنم چاقو زدن به یه نفر کوله، هیجان انگیزه. و الان چاقو رو گرفته و 25 تا ضربه زده. ضربه ها به سر، گردن، کمر و سینه بریانا وارد شده بودن. روی دستهای بریانا پر از جای زخم چاقو بود که اینا آثار دفاع از خودشه، زخمهای دفاعی، نشون میداد که بریانا تا لحظه آخر سعی کرده با دستاش دفاع کنه از خودش، مقاومت کنه. اون لحظه‌ای که فهمیده اینا دوستای من نیستن و اینا قاتلین منن و تنها بود و هیچ کس نبود که کمکش کنه و احتمالاً خیلی ترسیده بوده. بریانا در مجموع 28 ضربه چاقو خورده بود و این دو نفر اونجوری نبودن که فقط بخوان بریانا رو بکشن، میخواستن از پروسه قتل لذت ببرن، میخواستن واقعا نابودش کنن. حملشون بسیار وحشیانه بود، جنون آمیز بود و حدود 3 الی 4 دقیقه این حمله طول میکشه. و ببینید برای کسی که تحت حمله است و داره آسیب میبینه و داره یک درد زیادی رو تحمل میکنه، این 3-4 دقیقه خیلی طولانی تر میگذره. دور و بر ساعت 3:10 یک زوجی به اسم کاترین و اندرو داشتن سگشون رو توی اون پارک میگردوندن. اونجا پاتوقشون بود، زیاد سگشون رو میبردن اونجا تا حالا پاتی کنه و مثلا بگردن. همینجوری که داشتن راه میرفتن به یک پیچی میرسن و یک ویوی جلو چششون ظاهر میشه. یه نیمکت میبینن، کنار اون نیمکت 2 تا نوجوان میبینن، یک نوجوان دختر، یک نوجوان پسر که خم شده بودن روی یه چیزی. تو نگاه اول به خودشون فکر کردن که یک حیوانی اونجا افتاده، زخمی شده و این دختر و پسر تینیجر دارن به اون حیوان زخمی کمک میکنن و اینجوری بودن که آخه چه نوجوانای دلرحم و مهربونی، دستشون درد نکنه، دارن به حیوان بیچاره کمک میکنن. اما چند ثانیه بعد این 2 تا نوجوان این فشفشه میدوئن میرن. خب براشون عجیب میشه که چرا این 2 تا دارن بودو میرن، چی شده؟ اصلا این چه حیوانیه؟ چقدر حالش بده؟ ما بریم ببینیم. یه ذره به اون نیمکت نزدیکتر میشن و وحشت میکنن چون میفهمن اون چیزی که دیده بودن یک حیوان نیست و جسد یک انسان، جسد یک دختر دیگه است که سرش کامل تو گل فرو رفته و همه جا پر از خونه. ساعت 3:13 کاترین با 999 تماس میگیره و بچه‌ها 999 مال انگلیسه و همون 911 آمریکاست. اوکی، چون چند بار من اینو تو کیسایی که تو انگلیس اتفاق افتاده بود گفتم و بعضی اومدن کامنت گذاشتن اوه داری اشتباه میگی، 911 نه، 999 مال انگلیس. anyways من این تماس رو نتونستم براتون بذارم، خیلی گشتم که پیداش کنم، بعد متوجه شدم که این تماس رو اصلا منتشر نکردن کامل و فقط صداش توی دادگاه پخش شده و ما خود تماس رو نداریم و متنش رو داریم. اما مثل این که تماس خیلی ناراحت کننده و هولناکی بوده، برای همین اصلا پخشش نکردن. صدای کاترین تمام مدت توی این تماس داشته میلرزیده، حالش خیلی بد بوده. لوکیشن رو به پلیس میگه که یکی به یک دختری حمله کرده. من 2 نفر از مهاجم ها رو دیدم که از کنار جسد فرار کردن و این دختر خیلی آسیب دیده. بدنش وسط پله ها افتاده، از پاهاش و از کمرش داره خون میاد، خیلی حالش بده. اپراتور ازش میخواد که موقعیت رو تایید کنه و میپرسه که مطمئنی کسی به این دختر حمله کرده؟ منظور اپراتور این بود که مثلا مطمئنی حالش بد نشده از حال بره، یک قتل اتفاق افتاده؟ کاترین میگه آره فکر میکنم بهش حمله شده، احتمال زیاد چاقو خورده چون کمرش پر از خونه و از کمرش خون زیادی رو زمین ریخته. ما اولش فکر کردیم یک مانکنه ولی وقتی نزدیکش شدیم دیدیم نه، آدمه. نمیخوام بهش دست بزنم، نمیدونم زنده است یا نه، فقط یک لحظه تکون خورد و بعد دیگه استاپ شد. خواهشاً نیروهاتون رو بفرستید، همه جا پر از خونه، خیلی صحنه افتضاحیه. حالا کاترین خیلی بد بود و اپراتور سعی میکنه که آرومش کنه. از کاترین میپرسه داره نفس میکشه و کاترین با وحشت میگه نه فکر نمیکنم. ببینید صورتش پر از خونه، من نمیتونم صورتش رو ببینم، به نظرم میاد که مرده، خدای من زودتر بیاین. این وحشتناکترین صحنه‌ایه که من تو عمرم دیدم. آخرین حرفی هم که توی تماس میگه اینه که لباس این دختر غرق در خونه
و حتی اگر نیروهای پلیس رو بفرستید فکر نمی‌کنم کاری از دست هیچ کس بر بیاد. یعنی انقدر وضعیت بریانا افتضاح بود. پلیس خیلی سریع میرسه. نیروی پلیس میاد، امدادگرها میان و اندرو، همون آقایی که با این خانم بودن، یعنی کاپل بودن، میره دم پارک و اینا رو میاره به همون لوکیشن، نشون میده راه رو. و بچه‌ها با وجود تمام اون زخم‌های وحشتناک، با وجود اینکه بریانا دیگه تکون نمیخورد و هم اپراتور هم کاترین هم اندرو فکر میکردن که بریانا مرده، بریانا هنوز زنده بود. اما با وجود اینکه آمبولانس خیلی زود رسید، با وجود اینکه پلیس خیلی سریع رسید، چند لحظه بعد دچار ایست قلبی شد و از دنیا رفت. ساعت 4:02 مرگش رو تایید کردن و بریانا فقط 16 سالش بود. پلیس هیچ شکی نداشت که این یک قتله. اصلا کرایم سین داشت فریاد میزد که این یک پرونده قتله. برای همین بلافاصله تحقیقات قتل رو شروع کردن و تو اون خط زمانی که امدادگرها تلاش داشتن جون بریانا رو نجات بدن، قاتلاش داشتن خونسرد از پارک دور میشدن. دوربینا نشون میده که ادی خیلی ریلکس سوار اتوبوس شد و برگشت خونه. یک دلیل اصلی که من این کیس رو انتخاب کردم اینه که این کیس پر از دیتیلزیه که نشون میده ذهن این دو نفر چقدر بیمار بوده. و حالا میخوایم نکات مهمتری رو با هم دیگه بررسی کنیم. مثلا اسکارلت به شوخی به بریانا گفته بود که ببین امروز بلیت یه طرفه بخر نه دو طرفه. و احتمالاً اون لحظه بریانا با خودش فکر کرده که اوکی اسکارلت داره شوخی میکنه دیگه. اما حالا این حرف اسکارلت معلوم شده، چون واقعاً قرار بود بریانا دیگه برنگرده. یا مثلا درست قبل از اینکه قتل رو شروع کنن از بریانا عکس گرفته بود، یه یادگاری بیمارگونه از آخرین لحظات قربانیش. ولی بچه‌ها برای من وحشتناکترین بخش این کیس اینه که اسکارلت و ادی بیش از 1 ساعت قبل از اینکه بریانا رو به قتل برسونن باهاش داشتن وقت میگذروندن، باهاش راه رفتن، حرف زدن، خندیدن، تایم پس کردن. خیلی نرمال، خیلی عادی، اما هیچ کدوم حتی لحظه‌ای دچار تردید نشدن که اوکی بیا بی خیال این قتل شیم. خیلی ریلکس داشتن با دختری قدم می زدن که قرار بود تا چند دقیقه آینده قربانیشون شه. دختری که کمتر از 1 ساعت دیگه قرار بود بکشنش، فقط واسه اینکه از هیجان این قتل لذت ببرن. و چون بریانا یک ترانسجندر بود اوکی حقشه بمیره. حس قدرتی که از دونستن طعم قتل بهشون دست میداد واسه شون یه حالت مثل مواد بود. در حالی که بریانا از کشته شدن خودش کاملا بیخبر بود، این دو نفر داشتن از درون شادی میکردن، خوشحالی میکردن، با هم راجبش یواشکی تکست رد و بدل میکردن و ذوق داشتن که وای آخ چون ما چند دقیقه دیگه میخوایم یه آدم بکشیم. انگار که مثلا چند دقیقه دیگه میخوام برسن دیزنی لند. و بعد از قتل نه تنها پشیمون نشدن بلکه مغرورتر هم بودن. این دو نفر خودشونو نابغه تصور میکردن، در حالی که دوربین‌های مداربسته همه چیزو ثبت کردن، در حالی که تمام تکستاشون قابل ردیابی بود، در حالی که تمام تکستاشون ثبت شده بود و در حالی که یک عالمه شاهد اونا رو اون روز تو پارک دیده بودن و چند تا شاهدم دیده بودن که این دو نفر بعد از قتل دویدن و رفتن. خب این خیلی عجیبه دیگه، توی یک پارکی قتل اتفاق افتاده و 2 تا نوجوان در حال دویدنن. خب معلومه کار اوناست. با این حال جوری به هم تکست میدادن که ما قاتل‌های دست نیافتنی هستیم. بعد از قتل این دو نفر مدام با هم تکست میدادن. خب اینو گفتیم، ولی تکستاشون چیا بود؟ خبرها و مقاله هایی که راجع به قتل بریانا منتشر شده بود رو یه سره واسه هم میفرستادن، هم آپدیت میکردن. حتی برای چند لحظه سعی کردن خودشون رو متعجب نشون بدن، شاید برای اینکه اگر پلیس اومد سراغشون یا راجع به این دو نفر از بقیه سوال کرد برای بقیه رفتار اینا مشکوک نباشه و بگن که خب اینا هم ناراحتن دیگه، بالاخره یکی از همکلاسیاشون مثلا توی پارک به قتل رسیده. اما احمقانه ترین بخش ماجرا هم همین بود که توی دنیای الان و اینترنت همه چیز ثبت میشه و میمونه. ما همیشه توی کیسامون چی میگیم؟ What goes on the internet stays on the internet. هر چیزی که وارد اینترنت میشه همیشه میمونه.
پابرجا و شما خیلی سخت میتونی از بین ببریش و خیلی وقتا از بین نمیره. حالا فقط چند ساعت از قتل گذشته و اسکارلت به ادی یک تکست میزنه. مینویسه که داداشم به هم گفته نرو پارک، اونجا یه زنی چاقو خورده. ادی هم در جواب میگه که واو جدی؟ یه حالتی که دارن مسخره میکنن. بعد اسکارلت براش خبر قتل رو میفرسته و دوباره ادی در جواب میگه لعنتی واقعا همچین قتلی اتفاق افتاده؟ اما این ریلکس بودن و چستمک بازی قرار نیست بینشون زیاد طول بکشه و ادامه پیدا کنه. ادی بعد از چند لحظه پنیک میشه که نکنه ما رو پیدا کنن. مدام به اسکارلت تکست میزد که اگر شناساییمون کنن چی، اگه بیان سراغمون چی، و اسکارلت سعی داشت تو تکست ها آرومش کنه. و بچه‌ها همه اینا داره ثبت میشه. من نمیدونم اینو واقعا با خودشون چی فکر میکردن. اسکارلت براش نوشته بود که آروم باش، نگران نباش، نمیگیرنمون، اونا پیدامون نمیکنن. پلیس تو این کیس قراره خیلی گند بزنه. آره دوبار. یعنی میشه گفت میزان شرارتشون با میزان حماقتشون برابر بود، چون خیلی زود پلیس فقط از روی دوربین‌های مداربسته فهمید باید سراغ کیا بره. همزمان با پیدا شدن جسد تماس‌های مردمی هم شروع شد. چند نفر گفتن اون دوتا نوجوانی که موقع فرار دیدن اسکارلت و ادی بودن. یعنی حتی تو این پوینت نیاز نبود پلیس اول بره دوربین‌ها رو چک کنه. ایزی پیزی لیمون اسکویزی. چون بچه‌ها ما داریم از یک شهر کوچیک حرف میزنیم که خیلی ها همو میشناسن. بعد این دو نفر با این همه رد قهوه‌ای که خودشون به جا گذاشتن خوشحالن و میگن ما خیلی قاتلان نابغه‌ای هستیم. خبر به گوش مادر اسکارلت هم رسید و یادش اومد که دختر من آخرین کسی بود که با بریانا قرار داشت. اسکارلت امروز به من گفت با بریانا میخوام ملاقات کنم، همو ببینیم و میخوایم بریم پارک، و حالا بریانا به قتل رسیده. برای همین مشکوک شد. مستقیم و رک از اسکارلت میپرسه ببینم تو امروز با بریانا رفته بودی پارک؟ و اسکارلت هم میگه که آره ما با هم امروز پارک بودیم. و مادر اسکارلت درست ترین کار ممکن رو کرد. با پلیس تماس میگیره و همه چیز رو گزارش میده. ببینید مادر اسکارلت توی این پوینت نمیدونه که دخترش قتل انجام داده، ولی به پلیس اینطوری میگه که امروز دختر من با این شخصی که به قتل رسیده توی پارک ملاقات کرده و شاید چیزی دیده باشه یا چیزی بدونه. من نیاز دونستم که این موضوع رو به شما گزارش بدم. و حالا اسکارلتی که تا چند دقیقه پیش داشت ادی رو آروم میکرد و بهش تکست میداد که ببین اصلا نگران نباش، پلیس قراره خیلی تو این کیس گند بزنه، الان خودش رفته بود تو اتاقش و از شدت ترس داشت میلرزید. ساعت 5:52 به ادی تکست میزنه که من هنوز نرفتم کلانتری، ولی مامانم زنگ زده به پلیس و همه چی رو بهشون گفته. حواست باشه داستانمون یکی باشه ها. اگر پلیس سراغ تو هم اومد به پلیس میگی که ما 1.5 ساعت با بریانا قرار داشتیم، رفتیم پارک، نشستیم رو نیمکت، حرف زدیم، بعد بریانا گوشیشو چک کرد، گفت میخواد بره با یه کسی قرار داره، یه کاری داره، باید کسی رو ببینه و از ما جدا شد و ما هیچ چیز دیگه ای نمیدونیم. بعدش رفت یه کار احمقانه تر کرد تا خودشو خیلی مظلوم نشون بده. رفت توی یک صفحه یادبودی که خیلی به سرعت مردم برای بریانا درست کرده بودن پست گذاشت و نوشتش بریانا یکی از بهترین آدمایی بود که من توی زندگیم میشناختم. خیلی دختر فوق‌العاده‌ای بود. واقعا تهوع‌آوره که این بلا سرش اومده. بعد برای گوشی بریانا یه تکست فرستاد و نوشتش که دختر خوبی؟ میگن یکی تو پارک کشته شده، تویی؟ جواب منو بده، بگو که حالت خوبه و اون دختر تو نیستی. همه جا دارن از این حادثه حرف میزنن. آخه چرا امروز با اون مرد غریبه که از منچستر اومده بود رفتی ملاقات کردی؟ یعنی خیلی تابلو. واقعا چه افتضاحی شد. کاش اون مرد غریبه که از منچستر اومده رو نمیدیدی. هی داشت اشاره میکرد به اون. از شدت احمق بودن این دو نفر من خندم میگیره. یعنی میدونید خنده عصبیه. اما خب همه این کاراش واقعا پوینتلس بود. پلیس انقدر اویدنس داشت، انقدر بر علیه این دو نفر مدرک داشت که خیلی راحت هر دوشون رو میتونست به عنوان مظنون اصلی در قتل بازداشت کنه. فردا عصرش ساعت 7:32 در حالی که فقط 1 روز از این قتل گذشته، مامورها وارد خونه اسکارلت و ادی شدن و هر دوشون رو دستگیر کردن. Listen to what I've got to say. Yeah. At this moment, because the information I have received, you are under arrest on suspicion of murder. توی ویدیوی دستگیری پلیس با صدای آروم میگه اسکارلت گوش کن ببین چی میگم. با اطلاعاتی که ما داریم تو به جرم قتل بازداشت شدی الان.
هر چی که بگی داره ضبط میشه. متوجه هستی؟ اسکارلت با گریه و یه حالت گیجی میگه که من مظنون؟ چرا؟ چون من آخرین نفری بودم که بریانا رو دیده الان مظنونم. برای این منو مظنون میدونید؟ Obviously you are under caution, so anything you say is getting recorded. Okay. What if me being suspect is because like I was the last person seen her, or how come I'm suspect? Pardon? How come I'm a suspect? How come you're a suspect? Because I'm the last person seen her, is it? و این جمله رو 2 یا 3 بار تکرار میکنه که چون من آخرین نفر بریانا رو دیدم مظنون شدم. مأمور بهش میگه نمیدونم. با اطلاعاتی که ما داریم تو مظنون پرونده قتل هستی. هم تو و هم ادی. هر دوتاتون به قتل مظنونین و من بیشتر از این نمیتونم چیزی بهت بگم و وقتی برید پلیس استیشن بقیه چیزا مشخص میشه. I don't know. All the information I've received is you are a suspect, okay, for the murder. Yeah. از اون طرف ادی رو هم داشتن دستگیر میکردن و همین حرفا رو به ادی هم میزنن. ازش اسمشو میپرسن، براش حقوق قانونیش رو میخونن و ادی با یک صدای گرفته و حال بد میگه که میتونم بهتون توضیح بدم. مامورا بهش میگن نه. هر حرفی داری باید بری توی اتاق بازجویی به کارآگاه ها بگی، نه به ما. You ready? Yeah. Eddie, you're locked up suspicion of murder, all right? You don't have to say anything, but you may harm you eventually don't mention when questioned. So you later lie in court, and if you do say the evidence, do you understand? Yeah. Well, let's just unlock these. I can explain everything. No, listen. Right, listen. Do it all on interview, all right? You're going to take it to the wrong corner, you'll be interviewed about it, they'll ask you questions, all right? بعدش پلیس هر چیزی که این 2 نفر داشتن رو ضبط میکنه، مخصوصا گوشیاشون رو میگیرن و میفرستن برای بررسی بیشتر. اما توی اتاق ادی یه چیز خیلی مهمی پیدا کردن، یک چاقوی شکاری با تیغه 5 اینچی که خب بعدن وقتی میبرنش برای آزمایش مشخص میشه که خون بریانا هم روش بوده. یعنی حتی اینا چاقو رو مفقود نکرده بودن. توی اتاق اسکارلت هم یک دفتر پیدا کردن که وقتی پلیس صفحه هاشو ورق زد با یک نقشه دستنویس برای قتل بریانا روبرو شد. حالا الان هر دوتاشون توی اتاق بازجویی نشستن. از بازجویی‌ها فقط ویدیوها منتشر شده و نه صداها، برای همین من فقط میتونم تصویرش رو براتون بذارم. اما تفاوت رفتار این 2 نفر کاملا مشخص بود. کارشناسای زبان بدن میگن که رفتار اسکارلت پر از تکبر و بی‌احساسی بوده. طوری نشسته بود انگار هنوز باورش نمیشد پلیس میدونه که این آدم داره دروغ میگه. بیشتر کنجکاو بود بدون پلیس دقیقاً چه چیزایی میدونه. یعنی تا لحظه‌ای هم که رفته بود توی اتاق بازجویی این باور رو داشت که دستگیر شدنش یک اشتباه از سمت پلیس و پلیسا بالاخره میفهمن که قاتل واقعی همون مرد خیالی نیتنه و ازش عذرخواهی میکنن و آزادش میکنن. ولی خب پلیس شروع میکنه راجع به شواهدی که داشتن صحبت کردن، از جمله همون دفتری که توی اتاق اسکارلت پیدا کرده بودن. بهش میگن ببین اسکارلت عزیزم، شما ردهای قهوه‌ای زیادی از خودت به جا گذاشتی. باور کن حتی در ظلمات شب هم ما این رد قهوه‌ای رو میدیدیم و دنبال میکردیم و به تو میرسیدیم. اما با وجود تمام این مدارکی که داشتن بر علیه اسکارلت همه چیز رو انکار کرد و گفت نه، من توی قتل بریانا دستی نداشتم. بریانا با اون پسر غریبه رفت، همون که از منچستر اومده بود، رفته بود از اون میخواست مواد بگیره. من بیگناهم. و هر جا هم یک حرف منطقی بهش میزدن که واقعا نمیتونست هیچ دلیلی براش بیاره میگفت no comment. بازجویی ادی اما زمین تا آسمون فرق داشت. کل مصاحبه سرش پایین بود. هی دستاشو دوره یک توپ فوتبالی حلقه کرده بود، توپ فوتبالی بهش داده بودن، دستاشو دوره اون توپ حلقه کرده بود، کاملا عصبی و مضطرب بود. به پلیس میگه که من بریانا رو نکشتم و فقط دیدم، شاهد این بودم که اسکارلت این کارو کرده. میگه من رفتم پشت درخت دستشویی کنم، وقتی برگشتم دیدم اسکارلت داره بریانا رو با چاقو میزنه و بریانا افتاده بود رو زمین و من کاری از دستم بر نمی اومد. میگه که اسکارلت از مدت‌ها قبل درباره قتل حرف میزد. وقتی ازش میپرسن که ببین چاقو شکاری مال تو بود، چرا اصلا چاقو شکاری رو با خودت بردی پارک اگر تو نمیدونستی که اسکارلت میخواد بریانا رو بکشه؟ چون میدونید چاقو شکاری یک بسته آدامس نیست که شما بگی مثلا همیشه میخوام همرام باشه. ادی در جواب میگه که ببینید من اصلا اهل اینجور کارها و چیزهای خشن نیستم و همه چیز رو انکار میکنه. میگه که من هیچ وقت تو زندگیم سعی نکردم کسی رو بکشم. کشتن یک نفر
با هر چیزی که من بهش باور دارم و میدونم توی زندگیم در تضاده. من میدونم که کشتن یک نفر جلوی هر آینده‌ای که بخوام داشته باشم رو میگیره، جلوی هر کار و موفقیتی که در آینده بخوام داشته باشم رو میگیره. برای همین این کارو نمیکنم. من اصلا هیچ وقت از خودم انتظار ندارم که این کارو بکنم، یعنی یه نفر رو به قتل برسونم. اما بعد از مشورت مجددش با وکیلش، ادی هم دیگه هیچی نمیگه و از اینجا به بعد با نو کامنت جواب میده به پلیس. ادی خیلی تلاش میکرد که خودش رو از این شرایط، از این مخمسه نجات بده و همه چیز رو بندازه فقط و فقط گردن اسکارلت رو مقصر جلوه بده. با این حال قبول کرد که اونا همون نوجوانایی بودن که موقع فرار بقیه مردم دیده بودنشون و این یعنی احتمالاً مسئول قتل بریانا هستن و برخلاف ادعاش که گفته بود سلاحو به صحنه نبرده. ما گفتیم همون چاقو توی اتاقش پیدا شده بود و خون بریانا روی تیغه چاقو بود. چجوری پس خون بریانا اومده رو چاقوی تو؟ 15 فوریه 2023 دادستانی اعلام کرد ما انقدر شواهد و مدارک داریم که بدون شک میدونیم اسکارلت و ادی کسایی هستن که بریانا رو به قتل رسوندن. روز بعد هر دوتاشون توی دادگاه حاضر شدن و قرار شد تا روز محاکمه توی بازداشتگاه بمونن. ولی چون سنشون پایین بود، هر دوتا رو به یک مرکز مخصوص نگهداری از نوجوانان فرستادن، من از زندان‌های معمولی. حتی اسمشون هم محدودیت داشت و توی گزارش‌ها منتشر نشده بود. فقط اون زمان گفته بودن که متهمین 2 نوجوان 15 ساله هستن و در نهایت توی فوریه 2024 اسمشون منتشر شد. اما بچه‌ها همین که اون زمان معلوم شد مظنون‌ها انقدر سنشون کمه، انقدر جوونن، کل کشور رو تکون داد این موضوع. و یه جورایی یادآور خشونت‌های هولناک دیگه‌ای شد که توسط بچه‌های دیگه توی انگلیس انجام شده بود. وقتی پرونده به دادگاه رسید، اسکارلت داستانش رو عوض کرد. اون البای خیالی که ساخته بود، همون طرف سوم دروغی نیتن، اونو گذاشت کنار و گفتش که آره اون روز من با بریانا بودم، اما برای چند لحظه از بریانا دور شدم و وقتی که دوباره اومدم سمت بریانا دیدم که ادی داره با چاقو بهش ضربه میزنه. من دیدم داره بریانا رو هول میده و من فقط تماشاچی بودم، من هیچ کاری نکردم. از اون طرف ادی هم حرفش همین بود، میگفت اسکارلت کسی بود که داشت به بریانا ضربه میزد و من هیچ کاره بودم، من فقط داشتم نگاه میکردم. ولی در نهایت هر دوتاشون به خاطر اینکه حکم کمتری بگیرن و یک همکاری نشون داده باشن مجبور شدن که اعتراف کنن به قتل. اسکارلت اعتراف کرد که همیشه به قتل فکر میکرده، هم به قتل بریانا هم آدمهای دیگه‌ای توی اون کیل لیستی که درست کرده بود. حتی این رو هم اعتراف میکنه که این افکار رو بارها و بارها با بقیه دانش آموزا و بچه‌ها در میون گذاشته بود. اسکارلت توی دادگاه میگه که بارها و بارها نقشه‌های مختلف برای کشتن بریانا رو کشیده بوده یا روی کاغذ نوشته بوده، اما همه اونا در حد خیال پردازی بوده و قصد انجامش رو نداشته. ولی بخوام براتون خلاصش کنم، همچنان تو این شهادت‌هاش هم تلاش داشت که همه چیزو تا اونجا که میتونه بندازه گردن ادی، در حالی که بر اساس شواهد و مدارک و تکس ها و دفتر خاطراتی که اسکارلت درست کرده بود و سابقه خشنی که از قبل توی مدرسه قبلی داشت، همه اینا نشون میدن که اسکارلت از ادی بیشتر آتش قتل داشته. میگه که من بریانا رو با یک بهانه دروغی به پارک کشوندم، ولی فقط هدفم این بود که باهاش وقت بگذرونم، من نمیخواستم بهش آسیبی وارد کنم. ازش میپرسن که اوکی، اگر تو نمیخواستی بهش آسیبی بزنی پس چرا اصلا به دروغ بهش گفتی، یعنی با بهانه دروغ کشوندیش به پارک؟ تو اگه واقعا دوستش بودی میتونستی خیلی مستقیم دعوتش کنی پارک، نه اینکه بهش دروغ بگی. و اسکارلت اینجا سکوت میکنه، جوابی نداشت بده، چون اسکارلت داشت دروغ میگفت. ببینید تلاش اسکارلت اینجا برای اینه که میخواد به دادگاه و کلا دادستانی و هیئت مدیره به همه میخواد اینو ثابت کنه که این قتل با برنامه‌ریزی قبلی نبوده، ولی بوده. میگه که من شوخی میکردم وقتی راجع به قتل صحبت میکردم و ادی حرف من رو، منظور من رو اشتباه برداشت کرده و برای همین به بریانا حمله کرده و کشتتش. توی دادگاه گریه کرد، میلرزید، ادعا کرد که دیده ادی 5 بار به بریانا ضربه زده و خودش از ترس شاک شده بود و وقتی ادی فرار کرد اونم بی اختیار دویده و دنبالش رفته. اما توی دادگاه بهش گفتن که برخلاف ادعای ترس و اینکه شاک شده بودی، تو خیلی ریلکس بعد از قتل داشتی کنار ادی راه میرفتی. توی هیچ کدوم از ویدیوهای CCTV مشخص نیست که تو ترسیده باشی. زبان بدنت یک زبان بدن آدم بسیار ریلکسه.
تو از هیچی فرار نمی‌کردی. بهش میگن اگر تو اصلاً به بریانا ضربه نزدی و فقط ادی کسی بوده که با چاقو به بریانا ضربه زده، پس چرا روی لباست پر از لکه‌های خونه؟ این خونه بریانا چجوری اومده تو لباس تو؟ میگه که من چون رفتم نزدیکش که چکش کنم ببینم نفس میکشه هنوز یا نه. اما خب ما کارشناس داریم، رد خون رو میتونن بفهمن که آیا این خون بر اساس مثلا بغل کردن یه نفر یا چک کردنش به وجود اومده روی لباس، یا پاشش خون جوریه که به خاطر شدت ضربه های چاقو پاشیده شده رو لباس. بهش میگن اگر تو میگی ادی این قتل رو انجام داده، همون لحظه که اومدی خونه به پدر و مادرت چرا راستشو نگفتی؟ میگه چون که میخواستم از ادی محافظت کنم. تو همین زمان تو دادگاهشون ادی دچار حمله‌ای شد به اسم سلکتیو میودیزم، یعنی یک حالتی که شخص توی شرایط استرس‌زا نمیتونه صحبت کنه، نمیتونه حرف بزنه. وکیلش میگه به خاطر دیدن صحنه قتل، چون انقدر شاک شده نمیتونه حرف بزنه. ولی خب من فکر میکنم بیشتر به خاطر شاک از دستگیریش بود، چون این دو نفر خیلی مطمئن بودن که پلیس عمرن ما رو پیدا نمیکنه. استرابش از ترس مجازات بود و نه قتلی که انجام دادن. anyways به خاطر این مشکلی که براش پیش اومده بود بهش اجازه میدن که با تایپ کردن روی کامپیوتر جوابهاش رو بنویسه و یک شخص بزرگسال توی دادگاه این پاسخها رو بخونه برای بقیه. حتی برای آقا کتاب‌های معمایی و وسیله‌های سرگرمی ضد اضطراب آوردن تا یه ذره آروم‌تر شه، چون حالش خیلی بد بود و اینا پیشنهاد وکیلش بود. در واقع وکیلش می‌خواست القا کنه این موضوع رو به هیئت منصفه که ادی یک کودک بی‌دفاع، خودش هم استرس گرفته، اون یک قاتل نیست و اون تصویر قاتل بیرحم خونسردی که از چندین ماه قبل داشت برنامه‌ریزی قتل انجام میداد رو از بین ببره برای بقیه. anyways الان نوبت شهادت دادن ادی بود و وقتی حرف زد روایتاش دقیقاً برعکس حرفای اسکارلت بود. گفت من پشتم به اون دوتا بود و وقتی که صدای فریاد بریانا رو شنیدم برگشتم و دیدم که اسکارلت داره به بریانا با چاقو ضربه میزنه. میگه همه چیز زیر سر اسکارلت بوده، اون بوده که تمام مدت از کشتن و قتل و اینجور افکار صحبت میکرده، اون بود که پیشنهاد داد بیا بریانا رو بکشیم، اون بود که نقشه قتل رو کشید و حتی خودش بود که توأممون یعنی بریانا رو تا پارک کشوند. میگه که من هیچ علاقه‌ای به کشتن و قتل نداشتم، حتی من از بریانا به خاطر اینکه ترنس بود متنفر نبودم و این طرز تفکر و حرف راجع به من اشتباهه. بهش میگن رو لباسای تو هم پر خونه، تو چرا لباسات خونی شده؟ اون هم همون حرف اسکارلت رو میزنه. میگه چون منم رفتم ببینم که بریانا نفس میکشه یا نه. و همونطور که عقب‌تر هم اشاره کردم هر دوشون داشتن این قتل و جرم رو مینداختن گردن اون یکی و این در حالی بود که هر دوشون داشتن دروغ میگفتن. ادی بارها توی نوشته‌هاش این موضوع رو مشخص کرده بود که یک شخص ترنسستیزه و از جمله‌های ترنسستیز استفاده کرده بود و مشخص کرده بود که از هر شخص دیگه‌ای بجز گرایش استریت متنفره. بارها نوشته بود که اصلا بیس قبول کردنش برای این قتل اینه که بریانا یک شخص ترنس بود و ادی از اشخاص ترنس متنفر بود. اسکارلت هم کسی بود که همیشه دوست داشت طعم قتل رو بچشه و قتل رو امتحان کنه و این رو هم بارها نوشته بود. از نظر من هر دوشون به یک اندازه توی این قتل دست داشتن، هر دوشون به یک اندازه مقصرن و هر دوشون شریکن توی این جنایت. حالا ممکنه توی یک استپی اسکارلت پررنگ‌تر بوده اما توی یک استپ دیگه ادی پررنگ‌تر بوده. ما الان رسیدیم به دیسمبر 2023. چند ماه از دادگاهاشون گذشته و هیئت منصفه بعد از فقط 5 ساعت حکم رو اعلام میکنن. اسکارلت و ادی هر دو مجرم شناخته شده بودن به اتهام قتل بریانا. اصلا توی این موضوع شکی نبود. اما قبل از این که بگن چقدر باید زندان بگیرن، پروندهشون رو میفرستن برای بررسی‌های روانپزشکی که همین بررسی باعث میشه باز دوباره این اعلام نهایی حکم چند ماه به تعویق بیفته. توی دادگاه اعلام حکم اسکارلت روشش، رفتارش عوض شده بود، نقاب بیگناهی رو کامل گذاشته بود کنار و obviously رفتارش جوری بود که دنبال جلب توجهه. به یکی از روانپزشکاش به اسم دکتر وایچرچ رسما اعتراف میکنه که خودش کسی بود که وقتی ادی چند بار با چاقو به بریانا ضربه میزنه میره و میگه چاقو رو بده منم میخوام به بریانا ضربه بزنم. وقتی که دکتر وایچرچ ازش میپرسه چرا، میگه چون ضربه زدن با چاقو کار خیلی هیجان انگیزی بود به نظرم. حتی یه
حرف دیگه هم به دکترش میزنه، میگه که من نگران این بودم که بریانا یه روزگاری ارتباطش رو با من قطع کنه و برای همین کشتمش، چون دلم میخواست که تا ابد برای همیشه پیش من بمونه. من البته خودم خیلی این حرفش رو قبول ندارم، به خاطر اینکه اسکارلت اصلا ترس از رهایی تو رفتارش نشون نداده و فکر میکنم این دیالوگو بیشتر از داکیومنتری که راجع به قاتل سریالی یا دیده و کتاب‌هایی که راجع به قاتل سریالیاس خونده یاد گرفته. anyways میگه که من قصد داشتم از بریانا یادگاری بردارم و وقتی دکترش ازش میپرسه چه یادگاری، واقعا فکر میکنید چی جواب میده؟ مثلا میگه گوشیش، لباساش، گیره سرش، مثلا فکر میکنید چی میگه؟ چشم. میگه من دلم میخواست یکی از چشمای بریانا رو به عنوان یادگاری برای خودم بردارم. اما خب صحنه خیلی به هم ریخته بود، همه جا پر از خون شده بود و آدم‌ها در حال رفت و آمد بودن و ما باید فرار میکردیم. حتی به دکترش میگه من بعد از اون قتل دلم میخواست باز هم آدم بکشم. اما خب وقتی تمام این اعتراف‌ها رو به دکترش کرد، دوباره برمیگرده به همون حالت اولیش و میگه که من بیگناهم و همه این کارا رو ادی کرد. دکترش در نهایت میگه اسکارلت سعی داره یه وقتا با گفتن حرف‌های وحشتناک، با ترسیم صحنه‌های واقعا دلخراش بقیه رو شاک کنه و خودش رو مثل یک قاتل خیلی خطرناک نشون بده، چون لذت میبره وقتی میبینه آدم‌ها شاک میشن. خوشش میاد وقتی میبینه حرف‌هایی رو میتونه به دیگران بزنه که آدم‌ها حتی توی تاریک‌ترین لحظاتشون هم به این چیزا فکر نمی‌کنن و حالا یک دختر کوچولو موچولو داره این حرفا رو به زبون میاره. دکترش میگه اسکارلت احساسات اجتماعی محدودی داره، یعنی اینکه بدون همدلی، حس پشیمونی و یا وجدانه. یک روانپزشک دیگه هم اسکارلت رو بررسی میکنه و میگه که اسکارلت دچار شخصیت ضد اجتماعی، اصلا توی این موضوع شکی نیست و انقدر این شخصیت ضد اجتماعیش، این اختلالش انقدر شدیده که میشه گفت رفتارش نزدیک به یک سایکوپت واقعیه. بعد حالا اینجا رو داشته باشید، توی اون جلسه صدور حکم یک چیز دیگه هم مشخص شد، اینم این که اسکارلت توی اون زمانی که تو حالت مرکز نگهداری از نوجوانان خلافکار بوده، اونجا هم یک کیل لیست درست کرده و توی این کیل لیست کیا بودن؟ اسم چند تا از کارکنای اونجا که اسکارلت ازشون خوشش نمی اومد. اما بررسی های روانشناسی راجع به ادی خیلی سطحی تر از اسکارلت بود. فقط گفتن که ادی یک پسریه که به شدت آسیب پذیره و همونطور که قبلا هم اشاره کرده بودن مشکلات گفتاری و اضطراب شدید داره. یه بحثی که وکلای این دو نفر رو انداخته بودن این بودش که قتل بریانا از قبل برنامه ریزی شده بود، اوکی، چون میدونید نمیتونستن بگن نه چون پر مدرک بود، اما از روی نفرت به ترنس بودنش انجام نشده و دادستانها میگفتن چرا اتفاقا بریانا رو به خاطر اینکه ترنس بوده کشتن. و حالا قاضی چی میگه؟ قاضی میگه به نظر من انگیزه اصلی اسکارلت از قتل بریانا میل عمیقش به کشتن بود. تکساش نشون میدن که از مدت‌ها قبل خیال‌های سادیستی داشته. رفتارهای بعد از قتل و چیزایی که به دکترش هم گفته نشون میده که از این کار لذت برده. با در نظر گرفتن همه شواهد این یک قتل کاملا سادیستی بود. قاضی در ادامه در رابطه با ادی میگه حتی اگر انگیزه های تو مثل اسکارلت نبود، حتی اگر تو اندازه اسکارلت از قتل لذت نمیبردی، میدونستی اسکارلت چی میخواد و چرا. تو میفهمیدی که از رنج دادن بریانا داره لذت میبره و با علم به این نیت توی این قتل وحشیانه شرکت کردی. پس نمیتونی فقط چون مثل اسکارلت فکر نمیکردی از پیامدهای کارت فرار کنی. ادی، تو هم تا حدی از روی نفرت نسبت به ترنس بودن بریانا عمل کردی. تو اونو با لفظ ایت صدا می‌کردی، یعنی چیزی که برای اشیا به کار میبرن. تکس هایی نوشته بودی راجع به این که میخوای ببینی وقتی این دختر رو میکشی موقع مرگ مثل یک دختر جیغ میکشه یا مثل یک پسر، یا حتی بارها و بارها درباره اندامش حرف زدی و تحقیرش کردی. تو با این حرفا و تکسا نشون دادی که از اول با قصد تحقیر و نفرت به این دختر نگاه میکردی. شب قبل از قتلم پیام داده بودی که مطمئن بشی فردا بریانا میاد. همه اینا نشون میدن که تو از هویت ترنسش متنفر بودی و این تنفر توی انگیزه قتل نقش داشته. درست همونطور که تو از نیت‌های سادیستی اسکارلت خبر داشتی، اونم از افکار ترنسفوبی که تو خبر داشت. مشخصه که هر دوتون در یک قتل برنامه ریزی کرده بودید. قتلی که سادیستی و بیرحمانه بود و با هم تو شرکت کردید. قتلی که یکی از انگیزه های اصلیش نفرت از هویت ترنس بریانا بود. یکی از مواردی که جرم شما رو سنگین تر میکنه اینه که قتل رو وسط روز انجام دادید، اونم توی یک پارک عمومی.
اطرافتون خانواده هایی بودن که داشتن بازی میکردن، آدم هایی بودن که با سگشون داشتن قدم میزدن و شما صحنه ساختید که مطمئناً آدم های بیگناه دیگه هم با دیدنش آسیب روانی دیدن. توی سن 15 تا 16 سالگی سطح بلوغ در افراد متفاوته، پس باید میزان بلوغ ذهنی و احتمال وجود اختلال‌های روانی یا رشدی شما رو هم موقع صدور حکم در نظر بگیرم. و در نهایت قاضی به هر دوشون حبس ابد داد. اسکارلت با گذروندن حداقل 22 سال میتونه اولین آزادی مشروطش رو بزنه و ادی هم بعد از گذروندن حداقل 20 سال. مراسم خاکسپاری بریانا توی 15 مارس 2023 برگزار شد. تابوتش صورتی رنگ بود. صدها نفر اومدن شرکت کردن توی این مراسم، چه اونایی که بریانا رو میشناختن، چه اونایی که اصلا نمیشناختنش. کسایی که فقط با شنیدن خبر مرگ دلخراشش خیلی متاثر شده بودن، اما اومده بودن به مراسم خاکسپاریش. روز بسیار غم انگیزی بود. هوا ابری بود، بارون اومد. رنگ صورتی، رنگ محبوب بریانا همه جا دیده میشد. کروات‌ها، پیرنا، لباس‌ها، موها، بادکنک‌ها همه صورتی بودن. بعضیا تیشرت‌هایی چاپ کرده بودن با تصویر چهره بریانا. این تیشرت‌ها رو پوشیده بودن و زیرش نوشته شده بود Rest in Power. برای بریانا صدها یادداشت و پیام می‌نویسند. استر مادر بریانا توی تمام این مدت یک قدرت و استقامت باور نکردنی از خودش نشون داد. از مردم خواست به جای اینکه گل بخرن برای خیریه‌های سلامت روان کمک مالی بفرستن تا شاید کودکان دیگه در آینده حمایت‌های بهتری دریافت کنن. تو تمام این لحظه ها، حالا چه مراسم خاکسپاری دخترش و چه لحظه هایی که توی دادگاه بودن، بسیار آروم و مصمم بود و تو روز خاکسپاری گفت خانواده های دوتا نوجوانی که قاتل دخترش هستن، اونا هم حق دارن برای از دست دادن بچه هاشون غمگینی خودشونو داشته باشن، چون اونها هم به نحوی بچه هاشون از دست دادن. و به نظرم آدم باید خیلی بزرگوار باشه که چنین حرفی بزنه و با چنین دیدگاهی به مسائل بتونه نگاه کنه. خانواده اسکارلت هم صحبت کردن با رسانه‌ها. صحبتشون خیلی صادقانه بود، خیلی تاثیرگذار بود. از استر مادر بریانا بابت بخشندگی و همدلی باور نکردنیش تشکر کردن. گفتن که مهربونیت فراتر از حدیه که ما حتی میتونستیم تصور کنیم. گفتن ما همیشه قدردان خانواده شما و بزرگواری که تو این چند وقت از خودتون نشون دادید هستیم و خب در نهایت هم متاسف بودن به خاطر کاری که بچه‌شون کرده. اما از اینکه خانواده ادی با رسانه‌ها صحبت کردن و عذرخواهی کردن، من نتونستم مطلبی پیدا کنم و یا حتی ویدیویی ببینم. نمیدونم، حالا شاید خانواده ادی همین کارو کردن، شاید هم فقط خانواده اسکارلت کسایی بودن که اومدن و حالا سعی کردن یه جوری این گندی که بچه‌شون زده رو به نحوی یه ذره بهتر کنن. هرچند با هزار صحبت هم این درد از بین نمیره. و بیایید مثل روال همیشگی که تو این چنل داریم، چند لحظه راجع به قربانی امروز صحبت کنیم و یادش رو زنده نگه داریم. بریانا توی 7 نوامبر 2006 به دنیا اومده بود و توی 11 فوریه 2023 وقتی فقط 16 سال داشت از دنیا رفت. بریانا با مشکلات روحی زیادی درگیر بود، ولی شجاعت این رو داشت که خودش باشه، از دیگران حمایت کنه و سعی کنه روشنی رو به دنیا بیاره. بریانا مثل مادرش بود، قوی و مهربون و یادش همیشه تو قلب نه تنها خانواده‌اش بلکه تمام افرادی که داستانش رو شنیدن زنده و گرامی باقی میمونه. دمتون گرم که تا اینجا با من همراه بودید. مرسی از تمام حمایتاتون و یک خوش آمد بزرگ میگم به تمام دوستانی که تو این چند هفته اخیر جدید وارد چنل شدن. اوکی بچه‌ها، این اولین روزیه که من دارم بعد از برگشتن مامان ریکورد میکنم و خیلی سعی کردم که انرژیم رو بالا نگه دارم، ولی واقعیت اینه که خیلی مودم داونه. مامان چند روز پیش برگشته و من واقعا نمیتونستم زودتر از این ریکورد کنم. یعنی اصلا حالم بد بود. کل مسیر فرودگاه تا خونه رو که من داشتم گریه میکردم. این که از این. بعدش که اومدم خونه، وارد خونه شدم، خالی بودن خونه رو که دیدم، دوباره حالم بد شد. دوباره نشستم یه دورم تو خونه گریه کردم و خیلی دوست داشتم تا مامان هست پرونده های بیشتری رو دوتایی با هم کاور کنیم. حتی از این مایک هایی که به اینجا وصل میشه و دوتاییه، از اونا گرفتم که یکیش واسه من باشه یکیش واسه مامان، ولی خب فرصت نشد با هم دوباره ریکورد کنیم چون پرونده قبلی خیلی پرونده خشنی بود و همونطوری که گفتم مامان نمیتونست پرونده‌ای که توش حیوان آزاری و ایناسو بشینه گوش کنه و خب بعدش که دیگه این پرونده رو با هم ریکورد می‌کردیم وقت نشد. چون ببینید هر پرونده بین 4 ساعت
الا یه وقتا مثلا نصف یا کل روز زمان میبره ریکوردش. مخصوصا منی که پت دارم هی باید مثلا بلنشم به چارلی برسم، بهش غذا بدم، پاشم باشه ذره بازی کنم. شما حالا این چیزا رو نمیبینید. یا حتی لابلای مثلا پرونده ها ممکنه یک میتینگی به وجود بیاد و من مجبور میشم ریکورد و هولد نگه دارم، اون میتینگ رو شرکت کنم و بعد دوباره بیام ادامه رو برای شما بگم. واسه همین پرونده کاور کردن و ریکورد کردنش اونجوری نیستش که حالا حداقل برای من دیگه، من بقیه تولید کننده‌های محتوا رو واقعا نمیدونم شرایطشون چجوریه. برای من اینجوری نیست که بگم خب 2-3 ساعت مثلا میشینم یک پرونده رو براتون تعریف میکنم و بعد میرم به کارام میرسم. یه جورایی باید کل اون روزم رو برای این در نظر بگیرم که امروز روز ریکورده و خب اگر میخواستم این تایمو تو روزهای آخری که مامان پیشم هست بذارم، یعنی باید یک روز کاملم رو میذاشتم که بشونم پرونده بگم. و میدونید چیه، پرونده ها رو خودم تنها میتونم بیام براتون بگم، ولی خب مامان که همیشه پیشم نیست. چارلی خیلی ناراحت بود، الان 1-2 روزه یه ذره اوکی تر شده، چون ببینید عاشق مامان بود. یعنی اصلا این تایمی که مامان پیش من بود، چارلی اینجوری بود که من شما رو نمیشناسم. یعنی واقعا دیگه منو نمیشناخت و من چند روز اولی که مامان برگشته بود اصلا نمیدونستم چجوری باید به چارلی توضیح بدم که پسرم مامان مهمون بود، چند هفته اومد و برگشته. میدونیم بعضی چیزا رو نمیتونه آدم به پتش توضیح بده واقعا. خیلی عجیبه، با اینکه از سن پایین از خانواده‌ام جدا شدم و خونه زندگی مستقل خودم رو داشتم، لایف استایلم کلا جوری بوده و هست که میگم زندگی خودم رو دارم دیگه. مثلا 1-2 سال و 5 سال نیستش که بگم والا خانواده‌ام جدا شدم و هنوز زده کلم داغه. اما با گذر این همه سال بازم دوری از مادر و پدر و برادرم برام عادی نیست و میتونم بگم این یکی از بزرگترین باگ‌های مهاجرته. میدونید یه چیزی همیشه تو دل آدم، نمیدونم چطوری بگم، خالی میمونه. خب گفتم که دیروز روز جهانی مبارزه با خشونت علیه زنان بود. اول پرونده اینو بهتون گفتم و گفتم راجع به این موضوع بیشتر حالا کیس که تموم شد باهاتون حرف میزنم. این روزو اصلا برای این گذاشتن یک روز اینترنشناله که کل دنیا به خشونت علیه زنان بیشتر توجه کنه، یک بهانه‌ای باشه برای اینکه راجع به این موضوع بیشتر صحبت کنیم. و از اونجایی که متاسفانه جامعه هنوز خیلی اوقات زنان ترنس رو به جنسیتشون قبول نمی‌کنن و بسیار نفرت پراکنی می‌کنن، من تصمیم گرفتم داستان بریانا رو برای این روز انتخاب کنم و باهاتون به اشتراک بذارم. یکی از چیزایی که تو تکسای این 2 نفر، این 2 تا جانور بود و من گذاشتم در انتهای پرونده بهتون بگم، چون اونایی که تا انتها میمونن باید چیزهای آس رو در آخر ببینن. این بودش که ادی میخواست با اون چاقو شکاریه که تازه خریده بود، نمیدونم چجوری بگم، درایو تست بره، چین چیزی، چاقو شکاریش جدید بود و دلش میخواست روی یک موجود زنده امتحانش کنه. خیلی حرفا، مثلا اوکی هر کسی که یک اسلحه جدیدی میخره باید بره به یکی تیراندازی کنه چون اسلحه‌اش جدیده و دلش میخواد باش تیراندازی کنه روی یک آدم زنده. توی یک سفری که خانوادگی رفته بودن اسکی کنن، این چاقو رو خریده بود و حالا این بماند که چرا باید خانواده آدم اجازه بده آدم یه چاقو شکاری بخره وقتی که سنش کمه. نمیدونم، من یه ذره تو کتم نمیره. حداقل خانواده من اگر من تو اون سن میگفتم چاقو میخوام، میگفتم بشین بچه چاقو میخوای چیکار. نمیدونم، شاید عادیه تو همه خانواده، تو خانواده ما عادی نیست. ولی من اینجا که اینو تو دادگاه متوجه شدم، شاخکام یه ذره تکون خورد که اوکی چرا اصلا خانواده‌اش باید براش همچین چیزی بخرن؟ برای پسر 12-13 ساله، البته اون موقع سنش کمتر بود، 11-12 ساله بود، چرا باید همچین چیزی بخره؟ این چه کادوییه؟ تفنگ ساچمه‌ای بخر براش، چاقو شکاری. و حالا هر دوی این زوج خبیث بودن، اما مغز متفکر این قتل به نظر من اسکارلت بود، دختری که ابسست بود با قاتل‌های سریالی. اسکارلت تمام مدت دنبال یک شخصی بود که بتونه کنترلش کنه و اون شخص شد ادی. درسته که ادی علاقش به کشتن اونقدر آتیشی نبود اندازه اسکارلت، ولی خب اسکارلت تونست اون علاقه رو توی ادی شعله ور کنه. ساعتها ویدیوهای قتل مختلف برای ادی میفرستاد، میشست راجع به این قتل‌ها صحبت میکرد، تحلیلشون میکرد برای ادی و کم کم ادی جذب اسکارلت شد، چون بالاخره برای اولین بار یک نفر تو زندگیش داشت بهش توجه میکرد. حالا مهم نبود این توجه به قتل و خشونت و جنایته، مهم این بود که اسکارلت داشت بهش وعده قدرت میداد، داشت پیش اسکارلت احساس نیرومند بودن، مهم بودن میکرد. اینکه میتونست از یک پسر گوشه‌گیری که با آدم‌ها صحبت نمیکنه تبدیل بشه به یک کسی که همه ممکنه در آینده ازش بترسن.
بعد گفتیم ادی از نظر درسی خیلی باهوش بود و اسکارلت ادی رو نابغه خطاب میکرد همیشه. ولی خب این هوش ادی فقط تو درسش بود و تو زندگی واقعیش به دردش نخورد. سوای این که حالا اگر هوش بالایی داشت میفهمید که قتل درست نیست و نباید قتل انجام بده صرفاً چون از یه نفر به هر دلیلی خوشش نمیاد، به جز اون ساده ترین چیزها رو توی این پرونده توجه نکرد، مثل اون همه تکسی که داشتن بین هم با هم دیگه رد و بدل میکردن. یعنی فقط همون تکسا بزرگترین مدرک بر علیهشون بود. حالا اگر شاهدی هم تو پارک نبود، اگر CCTV اینا رو ثبت نمی‌کرد، اگر هیچ مدرک دیگه ای نبود که همه اینا هم بود و پلیس همه اینا رو هم پیدا کرد، اما همین تکسا فقط کافی بود. این پرونده رو انتخاب کردم چون سالیانه خیلی از آدم‌ها در همه جای دنیا به ویژه ایران به خاطر گرایش‌های متفاوتی که دارن، گرایش‌های متفاوت منظورم متفاوت از اون عرف جامعه است، خیلی راحت دارن به قتل میرسن. و اینجا هم تو این پرونده وقتی ادی فهمید بریانا ترانسجندره فوراً ذهنش پر از نفرت شد و اگر تا اون لحظه یه ذره دو به شک بود که حالا این قتل رو انجام بدیم یا نه، اونجوری شد که اوکی، مهر تایید، باید بریانا بمیره چون یک شخص ترنسه و ترنس ها اصلا نباید تو این دنیا باشن. طبق آمار که البته این آمار خیلی بالاتر از این چیزیه که الان میخوام بهتون بگم، چون توی یه سری از کشورها مثلا مثل همین ایران این اخبار رو اصلا نمیذارن به بیرون درس پیدا کنه که حالا وارد آمار جهانی هم بشه. اما حالا همین تعداد محدودی هم که گزارش شده و آمار داره روی اون میگذره، فقط بین سال 2022 تا 2023 یعنی فقط در یک سال حدود 320,000 نفر از افراد ترنس یا افرادی که دارای هویت جنسی متنوع بودن به قتل رسیدن در سراسر جهان. اوکی، فقط یعنی فقط به خاطر اینکه یک شخص استریت نبودن، یعنی فقط چون دگر جنسگران نبودن، دیگه هر چیز دیگه ای بودن به قتل رسیدن و این واقعا فاجعه است. یعنی اصلا نمیتونم باور کنم ما تو همچین دنیایی داریم زندگی میکنیم. همونطوری که بهتون گفتم در رابطه با گذشته ادی و اسکارلت اطلاعات خیلی زیادی منتشر نشده. همه جا گفتن که این دو نفر تو خانواده های شاد و نرمالی بزرگ شدن، همه چیز راجبشون معمولی بوده، ولی بعید نیست پشت درای بسته خونه اتفاقهایی در جریان بوده و ما خبر نداریم. اتفاقهایی که پایه اون ذهنهای بیمار رو ساخته. رسانه ها خیلی سعی داشتن که تمام تقصیر رو بندازن گردن اینترنت و فیلم ها و محتوای خشن مثلا حالا داخل اینترنت، ولی واقعیت اینه میلیون ها نفر دارن این چیزها رو تماشا میکنن و تبدیل به قاتل نشدن، چون ذهنشون از اول توی خونه اینطوری ساخته نشده، اینجوری شکل نگرفته، تربیت نشده. چون ما میدونیم یکی از مهمترین فضاهایی که افراد طرز فکرشون داخلش شکل میگیره محیط خانواده است. نه اینکه بخوام بگم 100% خانواده این دو نفر حال مثلا آدم‌های بدی بودن یا هرچی، نه، بازم دارم میگم هیچ چیزی توی منابع راجع به این موضوع ذکر نشده، ولی خب بعضی چیزای زر آدمو قلقلک میده و آدم یه سری سوال‌ها براش پیش میاد و اینا همون سوالاتیه که برای منم پیش اومده و دارم با شما مطرح میکنم. و بچه‌ها من امروز لباسم رو صورتی پوشیدم. چارلی هم گردنبند صورتی انداخته بود که الان رفته اونجا خوابیده چون از روی مبل خسته شده بود. پسر قشنگم تشریف بیار، دارم لباسمون رو معرفی میکنم. دنیا به من بولشه، باور کنید. anyways صورتی پوشیدم به یاد بریانا، چون صورتی رنگ محبوب بریانا بود و شما هم میتونید زیر این ویدیو یک قلب صورتی بذارید به یاد بریانا. البته یک چیز دیگه، این لباسو مامان برام آورده و وقتی میپوشمش حس خیلی خوبی دارم. باورتون میشه قبل از اینکه مامان لوازمش رو جمع کنه میخواستم بهش بگم مامان یکی دو تا لباساتو بذار نبر، بذار باشه من شبا لباساتو بغل کنم بخوابم، روم نشد. ولی الان پشیمونم، کاش بهش میگفتم یکی دو تا لباساشو برام بذار. اوکی بیاد دیگه راجع به برگشتن مامان صحبت نکنیم، من واقعا گریم میگیره اگه بیشتر از این صحبت کنم. ممنونم ازتون که تا همین انتها با من همراهی کردید. مراقب خودتون باشید به امید یک دنیای قشنگتر و بهتر، دنیایی که آدم‌ها بتونن با گرایش‌های متفاوت هم راحت توش زندگی کنن. به زودی با یه پرونده جدید میام. فعلا